نوامبر سال 2025 بود و ربکا پارک 22 ساله درست توی هفته 38م بارداریش بود و داشت ثانیه شماری میکرد که هر لحظه ممکنه نوزادش به دنیا بیاد که یک پسر بود و بتونه بغلش کنه. اما ربکا پارک یهو ناپدید شد. اطرافیانش میگفتن ربکا درست بعد از اینکه به یکی از اعضای خانواده‌اش اون شب سر زده بود توی یکی از روستاهای میشیگن ناپدید شده. بعضیا میگفتن قرار بود بره بیرون بستنی بخوره بعد یهو غیبش زده. بعضیا هم ادعا میکردن که ربکا رو دیدن که سوار یک ماشینی شده با شیشه‌های دودی، ماشین غریبه، ماشینی که راننده نامشخص بود و چهرهش هم دیده نشده بود. شهادت‌ها خیلی متفاوت بودن. اما چیزی که همه روش توافق داشتن با هم دیگه این بود که بعد از اون شب هیچ کس دیگه نه ربکا رو دید و نه تکست و تماسی رو پاسخ داد. ربکا کلا ناپدید شده بود، انگار آب شده بود رفته بود تو زمین. و ما امروز میخوایم با هم دیگه قدم به قدم همه چیز رو توی این کیس بررسی کنیم و با کنار هم گذاشتن سرنخ‌های دیجیتال و مدارک به حقیقتی برسیم که میدونم بعد از شنیدنش نمیتونید باور کنید. خوش اومدید دوباره به چنل من و مرسی از اینکه با یک اپیزود جنایی دیگه دارید منو همراهی میکنید. اگر از رفقای قدیمی نیستید و این بار اوله که دارید چهره من رو میبینید و اتفاقا مثل ما توی این چنل پرونده های جنایی رو دوست دارید، دعوتتون میکنم که دکمه سابسکرایب رو بزنید چون قراره کلی کیس جنایی عجیب و جدید دیگه هم آپلود شه. وقتی اولش با بچهای تیم شروع کردیم سرچ کردن راجع به این کیس، فکر میکردیم که یه کیس نرمالیه، مثل خیلی از کیس های ساده‌ای که تا الان با هم بررسی کردیم راجع به یک زن مفقودی که باردار هم بوده. البته نه اینکه مفقودی یک زن باردار چیز ساده‌ای باشه، نه منظورم این نیست. اما خب خیلی زود فهمیدیم هیچ چیز توی این کیس ساده نیست. تحقیقاتش اصلاً ساده نیست و در کنار پیچیدگی هایی که داره تایملاین اوکی کردنش واقعا کار سختی بود، ولی بالاخره موفق شدم اسکریپت رو براتون به مرتب ترین حالت ممکن در بیارم و امروز بشینم تا براتون کل ماجرا رو تعریف کنم. امروز قراره قدم به قدم ماجرای این کیس رو بررسی کنیم و همونطوری که از تایم ویدیو مشخصه امروز خیلی حرف داریم برای زدن و این پرونده جزئیات زیاد داره، اسامی هم زیاد داره. در واقع اسامیش نسبت به کیس های قبلی واقعا بیشتره. من سعی میکنم به بهترین شکل ممکن براتون اسامی رو بازگو کنم، اما از شما هم میخوام که 100% تمرکزتون رو پرونده امروز بذارید. اوکی، مثل همیشه برای اینکه بفهمیم چی شده که این داستان، این کیس پاش به چنل ما باز شده، باید همه چیز رو از عقب‌تر شروع کنیم. باید برگردیم به اول زندگی شخصی کاراکترها در این کیس. یکی از اون کاراکترها خانومی به اسم ربکا پارک که توی اینترو هم ازش صحبت کردیم. شروع زندگی ربکا اصلاً رویایی نبود بچه‌ها، چون ربکا و 2 خواهر و برادرش وقتی که خیلی کوچیک بودن از خونه مادر خونیشون جدا شدن و متاسفانه رفتن توی سیستم فاستر کیر. اونا رو سپردن دست زنی به اسم استفانی پارک. از اینجا به بعد این زن قرار بود مادر اونا باشه و وقتی بچه‌ها رو از مراقبت مادر اصلیشون گرفتن، ربکا فقط 1 سالش بود، یعنی چیز زیادی از مادر اصلیش یادش نمی اومد. استفانی اول قرار نبود که حضانت همه بچه‌ها یعنی ربکا و خواهر و برادراش رو به عهده بگیره، اما وقتی متوجه شد که این بچه‌ها هیچ سرپرستی ندارن و هیچ کس هم متقاضی نشده که اونا رو نگه داره و ممکنه تا آخری که 18 سالشون هست اونجا بمونن و کسی اداپتشون نکنه، دلش سوخت و در کنار ربکا بقیه خواهر و برادراش رو هم به فرزندی قبول کرد. بعدها استفانی میگه اونا واقعا کودکای شیرینی بودن. من و همسرم کل عمرشون بزرگشون کردیم. متاسفانه همه بچه‌هایی که از پرورشگاه میان بسیار شکنندن و من خواستم مطمئن شم که پیش ما بمونن تا دیگه مجبور نباشن با تراما یا آسیب‌های جدید دیگه‌ای دست و پنجه نرم کنن. همونطوری که اشاره کردیم ربکا چند تا خواهر و برادر هم داشت که
ما در طول کیس خیلی با اونا کار نداریم به جز یکی از خواهرهاش به اسم کیمبرلی. کیمبرلی قرار اسمش توی کیس زیاد شنیده شه، پس یکی از اسامیه که باید به خاطر داشته باشید. ما نمیدونیم پدر بایولوژیکال ربکا کی بوده یا اینکه اصلاً با خواهر و برادراش پدر مشترک داشته یا نه، ولی چیزی که قطعی ازش مطمئنیم اینه که ربکا توی کل زندگیش هیچ رابطه نزدیک و صمیمی با مادر اصلی و خونیش نداشته. اسم مادر اصلیش کورتنی بارتالومیو هست. اما راجع به خود ربکا بیشتر میخوام بهتون بگم. بر اساس گفته اطرافیانش اونا کلی خاطرات قشنگ از ربکا دارن. ربکا از این آدمایی بوده که هر کس راجبش با اطرافیانش صحبت میکرد همه به خوبی ازش یاد میکردن. البته مد نظر داشته باشید منظورم از اطرافیان ربکا خانواده خودش نیست و منظورم دوستا و آشناها و اطرافیان این مدلیشه. حالا جلوتر به صحبت‌های خانواده‌اش هم میرسیم. اما خب دوستاش خیلی دوستش داشتن، میگفتن که ربکا یک هنرمند واقعیه، صدای بسیار فوق‌العاده‌ای داره، از این صداهایی که وقتی آواز میخونه ناخودآگاه همه ساکت میشن تا فقط صدای آواز ربکا رو گوش کنن. این صداهایی که وقتی گوش میکنید لبخند روی لبتون میاد. ربکا نقاشی میکرد، عاشق طبیعت بود، عاشق گل و گیاها بود و توی اوقات فراغتش همیشه میرفت یه گلی گیاهی چیزی میکاشت و عاشق حیوانات هم بود. ربکا یک زن همیشه شاد بود، از اینایی که براش مهم بود اطرافیان من هم اون شادی که الان من دارم حس میکنم رو حس کنن. حالا الان ربکا بزرگ شده و وارد یک رابطه عاشقانه‌ای با یک آقایی میشه، ریچارد فالر. اولین چیز عجیبی که قراره بهش بر بخوریم، خودتون آماده کنید شروع شد چیزای عجیب، اینه که کورتنی یعنی مادر خونی ربکا و ریچارد همین آقایی که ربکا باهاش آشنا شده قبلا با هم یک رابطه عاشقانه و صمیمی داشتن و این خیلی عجیبه. قبل از اینکه پای ربکا وسط بیاد این دو نفر با هم توی رابطه احساسی و جنسی بودن و دقت کنید این مرد الان رفته سراغ دختر زنی که باهاش قبلا توی چنین رابطه‌ای بوده. اما همونطوری که اشاره کردم قراره خیلی بیشتر از اینا سورپرایز شد توی این کیس. حالا اصلا ریچارد کیه و چه شخصیتی داره؟ ما چیزهای زیادی از گذشته ریچارد نمیدونیم. تنها چیزایی که میدونیم گفته‌های پدرشه و طبق گفته پدرش میگه ریچارد یک پسر خیلی آروم و ملوه. میگه فقط توی نوجوانیش یه بار سر یک موتوری که دزدیده بود پاش به کلانتری و اینجور جاها باز شد و گیر افتاد، همین. ولی حقیقت اینه این آقای به اصطلاح آروم که پدرش داره همچین کلماتی براش به کار میبره توتال 16 سال تمام پشت میله های زندان بوده به خاطر جرم های مختلف. حالا من نمیدونم واقعا تعریف پدرش از یک کاراکتر آروم و ملو چیه. شاید مثلا همین که پسرش یک قاتل زنجیره‌ای نبود یا عملیات انجام نداده بود به نظرش خیلی پسر آرومی می اومد و براشون مایه افتخار بود. اما جلوتر میفهمید که ریچارد هر چیزی هست به جز یک پسر یا مرد آروم و ملو. بر اساس لیست مجرمین که وجود داره ما میتونیم ببینیم که این آقا 5 تا محکومیت جداگانه داره. اولیش وقتی 20 سالش بوده و درگیر یک ماجرا با یک بچه 13 تا 15 ساله میشه. سال 2005 به جرم رفتار مجرمانه محکوم میشه. می 2015 باز محکوم میشه به خاطر مزاحمت برای یک بچه با مقاصد غیر اخلاقی و ماه بعدش تعرض درجه 2 و دوباره سپتامبر همون سال محکوم شد به رابطه با یک کودک زیر 15 سال. و من واقعا نمیدونم چرا مجرمین اینقدر راحت آزاد میکنن در جامعه. یعنی واقعا نمیتونم درک کنم، چون کاری که اون مجرم با یک کودک میکنه شاید قتل نباشه صرفا، شاید زندگی اون شخص رو فیزیکی از بین نبره، اما میتونه تبعاتی داشته باشه که از نظر منتالی، از نظر روحی روانی اون شخص تا آخر عمر آسیب ببینه و اصلا کلا زندگیش عوض شه. پس مهم نیست هر چقدر خانواده‌اش بگن که ریچارد خیلی پسر خوبیه، خیلی آرومه. در واقع ریچارد یک آدم کثیفه که نه یک بار بلکه چند بار به خاطر بودن دستگیر شده و الان هم با یک دختر 20 ساله وارد رابطه شده، اونم وقتی که خودش توی دهه 40 زندگیشه. خلاصه این دوتا با هم موندن، چند سال از رابطهشون گذشته، ربکا باردار میشه، با هم نامزد میکنن و برای اینکه جایی واسه زندگی نداشتن میرن پیش پدر 62 ساله ریچارد. کجا؟ اطراف یکی از شهرها که نزدیک میشیگن بود.
این روستایی که رفتن جای بسیار زیبا اما پرتی بود. پر از جنگل بود و طبیعت بسیار زیبایی داشت، اما خب خیلی ساکت و دور افتاده بود. از اون مناطقیه که میتونی مایل ها تو جاده های خاکی و پرت رانندگی کنی بدون اینکه حتی یه خونه ببینی، جایی که ممکنه آنتن موبایلت هی قطع شه و جنگل های انبوهش میتونن هر چیزی رو حداقل برای یک مدتی مخفی نگه دارن. حالا این منطقه ترکیبی از خانواده های زحمتکش، افراد بازنشسته و تو یه سری نقاط خاصش آدماییه که زندگی‌های خیلی سخت و بی‌ثباتی دارن. اینو میخوام در نظر داشته باشید که من اصلاً قصد ندارم توی این منطقه همه رو مثل هم قضاوت کنم و به قولی با یه چوب همه رو بزنم. قطعاً انسان‌های شریف هم توی اون روستا زندگی میکردن و میکنن. اما وقتی که ما بخوایم بفهمیم چی میشه که توی بعضی از زندگی‌ها بعضی از خطرات دیده نمیشن و چرا آدم‌های آسیب پذیر کل عمرشون توی یک فضای تاکسیک محاصره میمونن، دارن میبینن خطرات رو، رد فلگ ها رو، سمی بودن مسائل رو، اما باز هم توی اون محیط میمونن و جدا نمیکنن خودشون رو، یا حتی شاید اصلا متوجه خطر نشدن. باید تصویر رو زوم اوت کنیم، یه ذره بزرگتر کنیم و ببینیم که یک جامعه، در واقع اون جامعه و محیطی که اون فرد داخلش زندگی میکرده چی بوده چی نبوده و بیشتر به این موضوع توجه کنیم. چون طبق آمار جنایی محیطی که افراد توش زندگی میکنن تأثیر خیلی زیادی توی حوادث خوب یا بدی که براشون اتفاق میفته داره. هر چقدر آدم‌ها تو محله‌های زندگی کنن که از نظر اقتصادی پایین‌تر از حد معموله، مثلا خرید و فروش مواد مخدر داخلش خیلی بیشتر از حد نرمال انجام میشه، یا کلاً آمار جرم و جنایت توی اون لوکیشن و منطقه خیلی بالاتره، خب افراد داخلش هم به همون نسبت میتونن بیشتر در معرض خلاف قرار بگیرن و خلاف کنن و یا حتی بیشتر در معرض خطر قرار بگیرن. متاسفانه این روستا هم از نظر اقتصادی زیر میانگین کل اون ایالته. درآمد خانواده ها کمه، نرخ بیکاری بالاست، وضعیت مسکن ناپایداره و فرصت شغلی به جز کارگری و کارهای فصلی توریستی خیلی کمه. در مورد جرم و جنایت هم این روستا شدیداً با مواد مخدر درگیره، مخصوصاً تولید و مصرف شیشه به علاوه سوء مصرف قرص‌های تجویزی. البته جنایت‌های خشن خیلی داخلش زیاد نیست، ولی خب پر از جرم‌های شاخه‌ایه، مثلا دزدی و شکستن قفل خونه‌ها و اون فروش مواد مخدر که عقب‌ترم اشاره کردم. حالا در کنار فضایی که از روستا گفتیم، میخوام این رو هم در نظر بگیرید که گاهی اوقات مجرمین، به ویژه مجرمین مایلن که برای زندگی برن توی شهرهای دورافتاده یا روستاهای خیلی کوچیک و دورافتاده. مایلن برن اونجاها زندگی کنن چون اونجاها obviously خونه خیلی ارزون تره و موضوع حالا فقط اجاره کردن خونه ارزون نیست، یه چیز دیگه هست به اسم هیستری این آدم‌ها. معمولا اونجاها کسی چک نمی‌کنه که تو سابقه قبلی داشتی یا نه و خیلی راحت‌تر به طرف خونه میدن. مجرمین توی شهرهای بزرگ و مدرن خیلی این مشکل رو دارن که نمیتونن خونه پیدا کنن حتی برای اجاره، چون مثلا اون لند لیدی یا لند لورد میگه که من دوست ندارم به یه مجرم خونم اجاره بدم به طور مثال. خب این از محیط و فضای روستا و الان این دو نفر اومدن به این روستا تا با پدر ریچارد اونجا توی یک تریلری، در واقع 2 تا تریلر که چسبیده بود به هم زندگی کنن. این تریلر هم نزدیک یک جاده‌ای بود و باز طبق گفته پدر ریچارد چند تا از اعضای خانواده‌شون هم، خانواده فامیل و اینا اون دور و برا بودن. پدر ریچارد میگه ربکا و ریچارد چند ماهی از خونه من رفته بودن، در واقع از همون تریلره، و داشتن یک آروی خرابی که برای همسایه بود رو تعمیر می‌کردن و کل نقشه‌شون این بود که اون آروی رو بتونن فیکس کنن و وقتی بچه به دنیا اومد کلاً برن اون تو زندگی کنن. اما بعدش همسایه به خاطر موضوع مواد مخدر دستگیر شد و خب اونا مجبور شدن دوباره برگردن خونه پدر ریچارد. وقتی که از پدر ریچارد میپرسن رابطه این زوج چجوری بود، پدرش میگه تا جایی که من میدونم و دیدم پسرم و ربکا گاهی رابطه‌شون پرتلاطم بود ولی هیچ وقت به خشونت کشیده نشده بود. جفتشون هم کلی بابت بچه دار شدنشون خوشحال بودن، کلی انرژی داشتن و منتظر اون بچه بودن، چشم به راهش بودن. و خب دوباره باید یادآوری کنم این همون پدریه که به پسریش که مجرم
بوده و نه یه بار نه 2 بار بلکه 5 بار به خاطر این جرم دستگیر شده، میگفت آروم و ملو، میگفت پسر من خیلی پسر بی‌حاشیه‌ایه. پس برداشت خود من اینه این پدر عادت داره مشکلات رو به جای واقع بینانه نگاه کردن خیلی کوچیک جلوه بده و حس خود من اینه که این زوج خیلی بیشتر از اینا با هم مشکل داشتن و حتی ربکا ممکن بود تحت خشونت خانگی باشه. حالا برسیم به زمانی که ربکا 38 هفته بارداره و تاریخ 4 نوامبر 2025 توسط خواهر ناتنی 21 سالش کیمبرلی به عنوان شخص گم شده گزارش میشه. اما یهو چی شد که ربکا به عنوان مفقودی اعلام شد؟ بیایید یکم برگردیم به عقب، به اول نوامبر که شنبه بود. ربکا و خواهر ناتنیش کیمبرلی قرار بود هر دوشون برن خونه مادرشون یعنی کورتنی برای شام و این کار رو هم میکنن، میرن خونه کورتنی. موضوع از این قرار بود که مثل این که کورتنی میخواست به این 2 تا دخترش یک پولی بده و این پول سهم ارث مادر بزرگ این 2 نفر بوده. اما خب قضیه اونطوری که این 2 تا دختر انتظار داشتن پیش نرفت. توی یک وایسی که ربکا برای یکی از دوستای صمیمیش فرستاده بود در مورد این شام حرف میزنه و بریم این وایس رو با هم دیگه گوش کنیم. It tastes like gluten-free lasagna. It wasn't too bad though. I ate half of it. I mean, we had our own personal dishes, but I ate half of it and that's all I could do. But other than that, check. Apparently, she had an envelope and I don't know what the f*** is going on, but she gave me the envelope and my sister opened hers up. There's no check. Same goes for me. And we confronted Courtney about it hardcore. And she's like, well, that's because I knew it was all about the money. And I still have the money in the check and shit. It's in cash or whatever, check or whatever. And I'm like, okay, well, for one, it's not just about the money, and it's not about all money either for me. Yeah, the money would help out, but if I get it, I get it. If I don't, I don't. It's not a big deal. It's one of those things. And I told her that. And she's like, okay, well. And then she's like, well, I also realized that it wasn't about the money when I dropped stuff off at Rich's dad's house for you, which was after the dinner because I left it there, which was something for the baby. But yeah. And she wanted to take me out for shakes. Well, I told her, yeah, I'll go out for shakes, whatever. But yeah, and so that's how she figured out that it wasn't just about money. Like, I'm not trying to just make it all about money, and I really don't give. But I told her that. So today she's supposed to actually give me the actual shit, but we'll see how that goes. And which means money-wise, and go out for shakes. So we'll see. Dude, it's been a long day and a long night for me. Between Courtney and being tired as fuck. Yeah. And then when I lay down, it was so bad, like I couldn't even lay down. Like I felt like I was trying to push, like involuntarily push with my stomach. And it was so bad, dude. And I couldn't stop moving around, like I was antsy and everything. Yeah. I still kind of am, but not too bad as it was when I was in the vehicle. Well, shit, man. But I guess it went good and it went bad as well. So it depends on the way you look at it and how people look at it, I guess. I'm looking at it as it went, yeah. So that's how I feel. اگر دقت کرده باشید توی این وایس ربکا یک حرفی میزنه که خیلی مهمه. میگه که شام لازانیا داشتن و این لازانیا توی ظرفهای جدا برای من و کیمبرلی سرو شده بود و مزه لازانیا خیلی بد بود و من فقط تونستم نصفش رو بخورم. Put a pin in that، چون این موضوع مهمه و یک چیزی راجع به این لازانیا عجیب به نظر میاد و وایب خوبی نداره. لازانیا یه غذای لایه لایه است. پاستا و مواد و گوشت و پنیر و سس. غذای خیلی سختی هم
هم نیست، اما درست کردنش وقت گیره. چرا کورتنی باید این همه وقت و انرژی بذاره که 2 تا لازانیا درست کنه و اونها رو توی ظرف‌های تک نفره جدا برای دختراش سرو کنه؟ اوکی، من واقعا وقتی راجع به لازانیا یا هر غذایی صحبت میکنم گشنم میشه و الان شدیداً هوس لازانیا کردم. یعنی همجوری که دارم براتون صحبت میکنم دهنم آب افتاده. anyway، شام رو میخورن. بعد از شام کورتنی به ربکا و خواهرش کیمبرلی 2 تا پاکت میده. این پاکت هایی بود که قرار بود توشون یک مبلغ پولی باشه، حالا پول نقد، چک، نمیدونیم. وقتی که این 2 تا دختر در پاکت ها رو باز کردن دیدن که پاکت ها که خالیه. کورتنی هم بهشون اینجوری میگه که آها، من میدونستم شما امشب فقط و فقط برای پول اومدین، نه برای خود من. برای همینم من این پاکت ها رو خالی گذاشتم. اگر من به شما موضوع پول و ارث رو نمیگفتم، شما عمرن امشب برای شام پیش من نمی اومدید. البته به نظر میاد این حرف کورتنی تا حدی درسته، چون طبق حرفای اطرافیان با اینکه ربکا از 18 سالگی دوباره ارتباطش رو با مادر خونیش یعنی کورتنی شروع کرده بود و خب همدیگر رو میشناختن و تو زندگی هم بودن، حالا دورا دور، گاهی اوقات نزدیک، ولی اصلاً اونطوری نبود که با هم کلوز و صمیمی باشن. رابطهشون همیشه یک رابطه پرتنش بوده و ربکا اصلاً دوست نداشت وقت زیادی رو با مادر خونیش کورتنی بگذرونه. یه جای دیگه توی وایسی که براتون گذاشتم میگه که مادرم همون شب بعد از شام یه سری وسایل بچه برام آورد خونه و قرار این بود که پول ارثیه رو فرداش، یعنی یک شنبه 2 نوامبر، وقتی که با هم داریم میریم یک شیکی بخوریم، به من بده. اما اون قرارشون هیچ وقت عملی نشد، چون همون روز ربکا یک درد خیلی زیادی حس کرد و فکر کرد که دیگه وقت زایمانش شده و مجبور شد که با ریچارد بره بیمارستان. اما خب متوجه شدن که نه، الان وقت زایمانش نیست. در واقع یک هشدار کاذب بوده و دهانه رحم ربکا فقط 1 سانت باز شده بوده و برای همین ربکا رو فرستادن خونه. اون شب کورتنی ربکا و ریچارد رو رسوند خونه پدر ریچارد و قرار گذاشتن روز بعد، یعنی دوشنبه 3 نوامبر، دوتایی با هم برن بستنی بخورن، یعنی ربکا و کورتنی مادرش. فرداش میشه کورتنی بعد از ظهر میره دنبال ربکا تا با هم برن شیک بخورن و ظاهرا اون پول ارثیه رو هم به ربکا بده. ریچارد میگه که کورتنی حدود ساعت 6:45 عصر رسید اونجا. طبق حرفای ریچارد بیشتر اون روز رو با ربکا توی تخت گذرونده بود از صبحش و با هم فیلم دیده بودن، چون ربکا از ساعت 3 صبح بیدار شده بوده و حالش خوب نبوده و به استراحت نیاز داشته. میگفته که خیلی دل درد داره، همش احساس خستگی میکنه، برای همین قبل از اینکه کورتنی بیاد دنبالش فقط داشتن با هم استراحت میکردن. تایمی که کورتنی باید میومد دنبال ربکا میرسه. کورتنی میاد، ربکا از خونه میزنه بیرون. ریچارد میگه که من پیش خودم فکر میکردم ربکا احتمالاً 1.5 ساعت یا 2 ساعت دیگه خونه باشه، ولی من خودم حدود 45 دقیقه بعد از اینکه ربکا از خونه زد بیرون خوابم برد. و این تایملاینی که داره میده تایملاین یه ذره عجیبیه. ریچارد داره میگه من 45 دقیقه بعد از رفتن ربکا خوابم برده، یعنی داره میگه من دوروبر ساعت 7 بعد از ظهر خوابم برده. خب این اصلا با عقل جور در نمیاد. ولی به هر حال ریچارد میگه من ساعت 1 نصف شب از خواب پریدم و دیدم که ربکا خونه نیست، ربکا هنوز برنگشته و خب چند بارم بهش زنگ زدم ولی ربکا جواب نداد، برای همین دوباره گرفتم خوابیدم. خب اینم باز خیلی عجیبه. مگه میشه شما پارتنر باردارت رو ببینی این همه وقت برنگشته ولی یه چند بار بهش زنگ بزنی و بعد بخوابی اصلا نگران نشی؟ به هر حال دلیل ریچارد اینه که من اون موقع زیاد نگران نشدم، چون گاهی ربکا میرفت خونه دوستاش و عادت داشت که همونجا بخوابه حتی بدون اینکه خبر بده. یه چیز دیگر رو هم میگه ساعت 1 که بیدار شدم تا چند بار به ربکا زنگ بزنم، تکست هایی که از سمت کورتنی برام اومده بود رو ندیدم. مثل اینکه کورتنی براش یه سری تکست فرستاده بوده و ریچارد میگه من اون موقع این تکست ها رو ندیدم. یعنی ریچارد داره میگه بیدار شده، به ربکا چندین و چند بار زنگ زده، گوشیشو برداشته، با گوشیش از گوشیش استفاده کرده، اما تکست های کورتنی رو ندیده. یعنی مثلا ندیده که نوتیفیکیشن داره چند تا مسیج واسش اومده. اوکی، میخوابه.
صبح روز بعد بیدار میشه و میبینه که وقتی گوشیشو چک میکنه متوجه میشه که ای وای کورتنی شب قبل کلی بهش تکست زده و زنگ زده و یالا میسکال و اینا داره. در واقع کورتنی بهش کلی زنگ زده بود. وقتی دیده بود که تماس رو جواب نمیده شروع کرده بود براش تکست گذاشتن. تکست های اولش شامل جمله هایی مثل این بود که گوشیو بردار، چرا جواب نمیدی؟ و این تماس ها و تکست ها از یه چیزی حدود ساعت 11 شب شروع شده بود. یکی از این تکست ها خیلی مهمه و میخوام براتون بخونم. نوشته بود که زنت و یک پسره با یه ماشین سیاهی فرار کردن و رفتن. من ربکا رو از خونه تو، یعنی خونه ریچارد، سوار کردم و با هم چند تا کار انجام دادیم. بعد رفتیم سمت خونه من چون ربکا گفته بود که قرص ماشین لباسشویی لازم داره و من رفتم دم خونم که بردارم براش این قرصا رو. وقتی رسیدیم دم خونم ربکا رو تو ماشین تنها گذاشتم و رفتم این قرصا رو بیارم، ولی وقتی برگشتم بیرون ربکا بهم گفت مامان یکم صبر کن، یکی داره میاد دنبالم، همینجا یه ذره وایسا. She's like, Mom, hold up. I got somebody coming. I'm like, what do you mean you got somebody coming? And she's like, I got somebody coming to get me. Courtney says soon a black car with tinted windows she's never seen before pulls up. She got out of the car, turned around, opened the door back up. She's like, Mom, I'll be back. And she got in the car. They crept up by my truck real slow. And by the time they got to the front of my truck, they took off. Courtney says she and Becca have a somewhat rocky relationship. Becca was in foster care in her youth, but she loves Becca and was looking forward to her grandson's birth. خلاصه برسیم به صبح سه‌شنبه. وقتی ریچارد دید خبری از ربکا نیست و کلاً نمیتونه پیداش کنه، برای همین از اون یکی گوشی ربکا استفاده کرد تا بتونه موقعیت گوشی اصلیش رو ردیابی کنه. مثل اینکه ربکا 2 تا گوشی داشته، یه دونش که گوشی اصلیش بوده که خب همیشه همراهش بود، اون یکی یه گوشی غیر فعالی بود که فقط با وای فای کار میکرد و اونو توی خونه جا گذاشته بود. ریچارد رفت توی گوگل اکانت ربکا تا گوشی اصلیش رو ردیابی کنه و دید که لوکیشن گوشی یک جاده خاکی نزدیک خونه کورتنی رو داره نشون میده. یه مسیر خاکی و ناصاف که در اثر عبور مداوم ماشین‌ها ایجاد شده بود و فقط جای 2 تا چرخ روش مونده بود و وسطش علف یا خاک بود. معمولاً به این مسیرها میگن 2 ترک. یه جنگل وسیع هم اطراف اون مسیر 2 ترک یا حالا به اصطلاح خاکی وجود داشت. این جنگل یک منطقه وحشی و عظیمه که دولت فدرال مدیریتش میکنه و بیش از 500,000 هکتار وسعت داره. اما نکته مهم اینه که خونه کورتنی دقیقاً لبه جنگل قرار داره. یعنی جوری که اگه تو حیاط جلویی خونش وایسی رسما میتونی مستقیم از جاده رد شی و بری تو دل جنگل. خب لوکیشن باصفاییه، اما گاهی اوقات لوکیشن های باصفا میتونن خطرناک هم بشن. گوشی ربکا هم توی یه دونه از همین جاده های خاکی درست اون طرف خیابون خونه کورتنی بود. یه حالتی که رفته بوده توی جنگل ربکا ولی خیلی داخل اعماق جنگل نشده بوده. وقتی که ریچارد جای گوشی رو پیدا کرد بلافاصله به کیمبرلی خواهر ناتنی ربکا زنگ زد چون میخواست خبر بده این موضوع و یک اسکرین شاتی هم از لوکیشن گوشی حالا اون مختصات جی پی اس براش فرستاد. از اون طرف کیمبرلی هم ماجرا رو سریع به مادرش کورتنی گفت و طبق گفته کورتنی اونو همسرش برادلی، همسر کورتنی، رفتن تا گوشی رو پیدا کنن. کورتنی بعدن میگه که اونا گوشی رو در حالی که انگار پرت شده بود کنار جاده خاکی پیدا کردن، حدود 180 متر دورتر از خونه کورتنی. خب الان مطمئنن که دیگه ربکا گم شده و باید گزارش مفقودی بدن. طبیعتاً پلیس ابتدا از اطرافیان شخص مفقودی شروع میکنه، نه صرفاً به خاطر اینکه اونا مظنون هستن، بلکه شاید بتونن اطلاعات مفیدی برای پیدا شدن اون شخص به پلیس بدن. یکی از اون آدمایی که پلیس باید باش صحبت میکرد کورتنی بود، چون obviously آخرین نفری بود که دخترش ربکا رو قبل از گم شدن دیده بود. میگه که حدود ساعت 8:30 شب ربکا رو از خونه ریچارد سوار کرده تا برن با هم بستنی بخورن. دقت کنید گفته بود قبلا شیک بخوریم ولی الان داره میگه بستنی. ولی تو راه ربکا گفته که قرص ماشین لباسشویی لازم داره، واسه همین کورتنی رانندگی کرده سمت خونه خودش و وقتی از خونه اومده بیرون ربکا بهش گفته که یکی داره میاد دنبالم.
میگه بعد از چند دقیقه یه ماشینی رو دیدم، یک ماشین مشکی با شیشه های دودی که اومد و اون طرف خیابون روبروی خونه من پارک کرد. بعدش ربکا از ماشین من پیاده شد، از عرض خیابون رد شد، نشست روی صندلی جلوی ماشین حالا غریبه با اون راننده غریبه و من اصلا نتونستم من کورتنی تشخیص بدم که مدل یا مارک اون ماشین چی بوده. حتی نتونستم بفهمم چند نفر توی ماشین هستن. حتی نفهمیدم که راننده زنه یا مرد. خب اوکی، اولین تناقض رو پلیس داره میبینه. چرا؟ باهوشا ببینم متوجه شدن از چه تناقضی ما داریم صحبت میکنیم. پاز بزنید و برام کامنت بذارید. اگر یادتون باشه همون شب حوالی ساعت 11 که شروع کرده بود به ریچارد تکست زدن، یکی از چیزهایی که برای ریچارد نوشته بود این بودش که ربکا زنت با یه مرده سوار یک ماشینی شده و رفته و الان داره به پلیس میگه من اصلا نمیدونم راننده زن بود یا مرد بود. تو اگه واقعا نمیدونی راننده زن یا مرد بود چرا به ریچارد اینجوری گفتی؟ اگه دیدی که راننده مرد بود چرا به پلیس داری دروغ میگی؟ در ادامه هم کورتنی میگه ما به محض اینکه گوشی ربکا رو پیدا کردیم سری بردیم و گوشی رو همون شکلی که پیدا کرده بودیم دادیم به ریچارد. اینم چیز مهمیه تو ذهنتون داشته باشید. داره میگه گوشی رو ما همونطوری که پیدا کردیم دادیم به ریچارد. توی تاریخ 5 نوامبر خواهر ربکا یعنی کیمبرلی گوشی ربکا رو که از توی اون جاده خاکی پیدا شده بود با خودش میبره تا تحویل پلیس بده. کیمبرلی در حالی که گوشی رو داشت به کاراگاه تحویل میداد میگه که من گوشی خواهرم رو چک کردم تا ببینم آخرین ارتباطات ربکا چیا بوده و آخرین تکستش مال یک شنبه 2 نوامبر بوده. آخرین تماسی هم که توی گوشیش گرفته شده از طرف مادرمون کورتنی همون شب ساعت 9:14 شب گرفته شده. کیمبرلی این رو هم به کارگاهی که کیس ربکا رو دستش گرفته بود میگه که ربکا عادت داشت که همیشه از گوشیش استفاده کنه و از اونایی بود که یک سر گوشی دستش بود و من چون هیچ ردی از روز دوشنبه 3 نوامبر توی گوشیش نمیبینم حس میکنم که یه جورایی کال هیستری و تکست هاش پاک شده. حالا اینکه کی پاک کرده یا چرا پاک کرده نمیدونیم فعلا. حالا تمام آدم هایی که ربکا رو میشناختن ریخته بودن توی سوشال میدیا و هر کی داشت روایت و داستان خودش رو از ماجرا به بقیه توی سوشال میدیا میگفت و هر کی داشت انگشت اتهام رو روی اون یکی میگرفت. حالا این آدمایی که ربکا رو میشناختن کیا بودن؟ ریچارد، کیمبرلی و کورتنی. ریچارد که پارتنرش بود، کیمبرلی خواهر ناتنیش بود و کورتنی هم مادر اصلی ربکا. حالا این وسط ریچارد میره با یک کانال یوتیوبی مصاحبه میکنه و توی این مصاحبه میگه که کورتنی و برادلی گوشی ربکا رو برای من آوردن. من کسی نبودم که یعنی با اونا رفته باشم و گوشی رو پیدا کرده باشم. اونا واسه من آوردن و وقتی که داشتن گوشی رو به من تحویل میدادن من متوجه شدم که گوشی خاموش بودش. گوشی رو در حالی که خاموش بود به من دادن و این خیلی عجیب بود چون اگر گوشی از قبل خاموش شده بود یعنی در ابتدا خاموش روی زمین افتاده بود که من اصلا نمیتونستم ردیابیش کنم. از اون طرفم مطمئنم شارژ گوشی تموم نشده بود چون وقتی من گوشی رو این 2 نفر گرفتم روشن شد. گوشی که شارژش تموم شده که روشن نمیشه تا شما نزنی تو شارژ. حالا اصلا چرا دارم به این بخش از مصاحبه ریچارد توی یوتیوب اشاره میکنم؟ چون حرفای دیگه‌ای هم زد ولی اونا خیلی مهم نبود. چون این حرفای ریچارد جلوتر قراره مهم باشه. دوباره برگردیم به کیمبرلی. چند تا وایس که از مادرش کورتنی گرفته بود رو برای کاراگاه پلی میکنه. توی یکی از اون وایس ها گفته شده بود که کسی به اسم آرا کلارک به کورتنی زنگ زده و گفته 2 نفر توی یه ماشین رفتن جلوی یه مرکز بازپروری و دنبال مواد مخدر میگشتن و من حس میکنم یکی از اون 2 نفر ربکا بوده. دقت کردید چی شد؟ کیمبرلی، یه بار دیگه میگم که قشنگ براتون جا بیفته، کیمبرلی رفته پیش پلیس، یک وایسی از مادرش کورتنی رو داره برای اون کاراگاه پلی میکنه که توی اون وایسی داره میگه آرا کلارک که حالا مثلا نمیدونم که از دوستای خانوادگی یا هر کی داره میگه که ربکا رو دیده که دنبال مواد بوده. یک زنی که باردار هم بوده مفقود شده و یکی از مدارکی که یکی از اعضای خانواده این زن یعنی خواهر ناتنیش داره به پلیس میده چیه؟ وایسی که توش ادعا شده، چون هیچ مدرکی هم براش وجود نداره، ادعا شده که این زن مفقودی که باردارم هست دنبال مواد بوده. خب شنیدن این وایس به شخص شنونده چه وایبی رو میده؟ این زنه رفته بوده دنبال مواد، درگیر اعتیاد بود، حالا الان مفقود شده. مهم نیست،
بلایی که باید سرش میومد اومد حقشه. میدونین ما ناخودآگاه ممکنه همچین قضاوتی بکنیم. توی یک وایس دیگه‌ای که کورتنی برای کیمبرلی ارسال کرده بود گفته بودش که ببین من حدس میزنم خواهرت با یک مرد سنبالایی رفته. کاراگاه به کیمبرلی میگه که چه مرد سنبالایی؟ مثلا کسی رو میشناسین دور و براتون یا میدونی چرا مادرت داره این حرفو میزنه؟ میگه من تنها مرد سنبالایی که اطراف ربکا بود و میشناسم یک آقاییه به اسم استیون بیل. این تنها آدمی بود که ربکا باهاش در ارتباط بود، سنش بالا بود این آقا، و این مرد رو همه پرورت صدا میکردن. فکر میکنم معادل پرورت مثلا میشد منحرف جنسی، ولی کلا به این کسایی که خیلی انحراف‌های عجیب غریب دارن و خیلی هیزن و خیلی حولن و به اینجور آدما میگن تو زبان انگلیسی. الان خیلی همه چیز عجیبه، ولی پلیس باید همه چیزو چک کنه و پلیس با این یارو تماس میگیره و به این نتیجه میرسه که اون ارتباطی با ربکا به هیچ عنوان نداشته. خب پس این آدم از کیس میره کنار. یه وایس دیگه از کورتنی بود که از یک شخصیت دیگه حرف میزد که اصلا نمیدونیم کیه و میگفت خانواده اون آدم همیشه دلشون میخواست از ربکا انتقام بگیرن. حالا من دلیل اینکه جزئیات کامل نمیدم و مثلا میگم یه آدمی یه خانواده‌ای، چون این حرف‌ها واقعا خیلی مهم نیست. میدونید چی مهمه؟ مهم اینه که پلیس داره میبینه کورتنی داره تلاش میکنه هر اسمی رو بیاره تا به پلیس سرنخ بده و وقتی یه نفر دختر باردارش گم شده و به جای اینکه نگران باشه، استرس داشته باشه، قصه بخوره، مثلا خشمگین باشه، حالا حالتهای مختلف، شروع میکنه برای خود پلیس که این کیس رو رسما دستش گرفته و دارن روش تحقیقات میکنن کارآگاه بازی در آوردن و یک سره به پلیس سرنخ دادن و یه حالتی که داره به زبون بیزبونی به اون پلیس ها میگه که ببین برید دنبال فلان آدم، اون نبود پس برید دنبال این آدم، دنبال همه برید به جز اون کسایی که باید برید. خب پلیس به چی فکر میکنه؟ نکنه تویی که داری انقدر تلاش میکنی ما رو بفرستی جاهای مختلف و دنبال سرنخهای مختلف و به اصطلاح نخود سیاه همونی هستی که یک چیزی این وسط میدونی و نمیخوای بگی. مجدد کاراگاه شروع میکنه با کیمبرلی حرف زدن. از کیمبرلی میپرسه که ببینم تو به کورتنی مادرت اعتماد داری؟ کیمبرلی یه ذره فکر میکنه و بعد به پلیس میگه نه واقعا. اما خب تو این پوینت کیمبرلی هم تبدیل شده به مظنون اصلی پلیس، ولی وضعیتش یکم بهتر از مادرشه به خاطر اینکه حداقل نگرانتره و خب اون کسی بود که گزارش مفقودی خواهرش رو اول داد، اون کسی بود که گوشی رو برای پلیس آورد و همکاری کرد. حداقل اینطور به نظر میرسه که این زن داره تلاشش رو میکنه تا بفهمه واقعا سر خواهرش چی اومده. Becca's younger half-sister, Kimberly Park, says they're close. We talk at least 2 to 3 times a day, if not more. Kimberly says she doesn't know what to think. She says Becca has disappeared before, but she usually kept in contact with someone. I honestly try not to think about what happened. I mean, she's disappeared before, but someone always knew where she was, and it was usually me hiding her out. She hopes that's what's happened in this case, but Becca needs to contact her. It bugs me every day. I'm losing sleep. I'm constantly screwing up at my job, so it's really hard. حالا از اینجا به بعد قراره توسط کیمبرلی و کورتنی شاک شید. قراره چیزهایی رو بشنوید که معنی و مفهوم کلمه تاکسیک رو کلاً براتون عوض کنه. یادتونه گفتم قبل از اینکه ریچارد با ربکا دوست بشه با مادرش کورتنی هم رابطه داشت، رابطه عاطفی و جنسی. مشخص میشه بعد از توی رابطه بودن با ربکا باز هم با مادرش توی رابطه بود و مشخص میشه کیمبرلی هم با ریچارد توی رابطه بود. نمیدونم قحطی مرد بوده تو اون منطقه یا چی. خیلی چیزا دارم میخواد بگم، خیلی چیزا دارم که بگم، ولی خب دارم جلو خودمو میگیرم و دارم هی خودمو سانسور میکنم. فقط در این حد بدونید که برگ برام نمونده. در واقع کیمبرلی به کاراگاه ها میگه که همین الانش هم رسما با ریچارد توی رابطه است. دقت کنید در حالی که خواهری که داره میگه من و ربکا با هم صمیمی بودیم و بارداره و این بچه از ربکا و ریچارد رفته با اون مردی که خواهرش داره باهاش بچه دار میشه و هنوز با هم این دو نفر تو رابطه هن. Just keep telling myself every minute that she's gonna be found. Her and the little man are gonna be safe, okay. Having problems sleeping because for the last 2 years, every night she's the one I was laying in bed next to. The night she left, I tried to call her a few times because
I didn't get no messages, call from her, nothing. And it's just not like her because we're together 99% of the time. When we're not, you can ask anybody. We're always on our phones messaging. روز شنبه 8 نوامبر تیم جستجوی 36 نفره‌ای که به 5 تا گروه مختلف تقسیم شده بودند افتادن دنبال رد پای ربکا. دقیقاً همون منطقه‌ای رو شروع کردن به گشتن که ربکا آخرین بار اونجا دیده شده بود. حتی دور و بر خونه کورتنی رو هم وجب به وجب گشتن. تمرکزشون رو بیشتر روی اون نقطه‌ای گذاشته بودن که گوشی پیدا شده بود و حتی عمیق‌تر رفتن داخل جنگل. چون به خودشون حساب کتاب کردن که اگه گوشی اینجا افتاده باشه شاید خودش هم راه افتاده رفته مثلا یه ذره جلوتر، حالا ته جنگل گم و گور شده، شاید بتونیم پیداش کنیم. ولی متاسفانه هیچ additional evidence یا سرنخ تازه‌ای پیدا نشد و همه آدم‌های این تیم دست خالی برگشتن. چند روز بعد پلیس دستور داد به شرکت‌های مخابراتی که اطلاعات دکل‌های اطراف خونه کورتنی رو برای ساعت 7 تا 10 شب تاریخ 3 نوامبر نگه دارن و حق ندارن هیچ چیزو پاک کنن. کاراگاه‌ها در واقع می‌خواستن تاور دامپ انجام بدن تا بفهمن که چه گوشی‌هایی توی اون تایم وصل شده بوده. و خب تو تمام این مدت که تحقیقات در جریان بود، تیم‌های جستجو با سگ‌های پلیس، پهباد و نیروهای پیاده، حتی یه سری گروه‌های داوطلب مردمی، اینا همه داشتن وجب به وجب منطقه رو میگشتن. یعنی میخوام بگم جستجو خیلی جستجوی گسترده‌ای بود. فکر نکنید حالا فقط 10-15 نفر رفته بودن بگردن. جستجوهای بسیار وسیعی بود و بخش‌های بزرگی از اون جنگل رو جستجوهاشون پوشش میداد. ولی خب هیچی پیدا نکردن و این خیلی مهمه که هیچی پیدا نکردن. این نکته رو هم توی ذهنتون داشته باشید. یعنی ببینید این همه آدم، پهباد، سگ‌های جستجوگر، آدم‌های متخصص، چشم‌های متفاوت، تجربه‌های متفاوت، اینا هیچ کدوم هیچ چیزی پیدا نکردن. اوکی، برمیگردیم به این حرف. الان برسیم به روز 11 نوامبر که کاراگاه مجدد میره سراغ کورتنی تا باهاش مصاحبه کنه. این مکالمهشون مکالمه مهمیه. کورتنی شروع میکنه به بافتن انواع و اقسام ادعاها و خب چرا میگم ادعا؟ چون واقعا داشت حرفهای بیپایه و اساس به کاراگاه تحویل میداد و حتی به عواقب حرفهاش هم فکر نمیکرد. کورتنی ادعا میکنه که اول ریچارد و ربکا با هم بودن، بعد بریکاپ کردن و کورتنی و ریچارد رفتن با هم دیگه تو رابطه. میگه که من میخواستم از شوهرم برادلی جدا شم ولی فهمیدم باردارم و چون نمیدونستم پدر بچه کیه 2 هفته قبل از دادگاه بیخیال طلاق شدم و تصمیم گرفتم که پیش برادلی بمونم. بعد به کاراگاه میگه ریچارد انقدر از این که من طلاق نگرفته بودم شاکی شد که با اسلحه اومد دم خونم تا برادلی رو بکشه. خلاصه بعد از این شکست عشقی سنگین ریچارد دوباره برگشته سمت دخترم ربکا ولی منو هم ول نکرده. کاراگاه بهش میگه خب اوکی، اون بچه‌ای که داری میگی فهمیدی بار داری و نمیدونستی مال همسرته یا مال ریچارده کو؟ کورتنی میگه آها اینو بهت بگم. فوریه سال 2025 ریچارد به زور اومد و وارد خونه من شد و به من تجاوز کرد و این باعث شد که من بچه‌م رو از دست بدم. کورتنی میگه من این حمله رو به پلیس گزارش دادم ولی خب اونها ریچارد رو متهم نکردن و احتمالاً دلیلش این بوده که ریچارد اصلا همچین کاری نکرده بوده. چی فکر میکنی؟ ببینید یه چیزی من بهتون بگم، درسته که ریچارد آدم درست حسابی نیست و یک مجرم جدیه و گفتیم بارها دستگیر شده، یک حتی میتونه باشه و من اصلا قصد ندارم از یک مجرم دفاع کنم، اشتباه برداشت نکنید. ولی صرفاً چون یک نفر یک مجرمیه، حالا مجرم هر چیز، دلیل نمیشه که حالا هر چیز دروغی رو هم بیایم و بهش به تهمت بچسبونیم. و پوینت منم همینه، ریچارد آدم مزخرفیه. یعنی همین یه شاخش که یک نفر همزمان هم با یه آدمی در ارتباطه، هم با مادرش در ارتباطه، هم با خواهرش، یعنی آدم هرزه‌ایه. چی میگم من راجع به اینجور آدم میگم بوتوف میدن. اما دلیل نمیشه که هر چیزی که اتفاق افتاده و نیفتاده رو هم سر اون آدم خالی کنیم، مثلا چون فقط حالا یک باسن
داره این آدم. در ادامه کورتنی به کاراگاه میگه که ببینید شماها نمیدونید ریچارد خیلی میتونه آدم خشن و تهاجمی باشه و من واقعا نگران دخترم بودم و یک سر تشویقش میکردم که تو باید از این مرد جدا شی، تو جدا شو من باش میمونم. ای وای چقدر کاراگاه بودن سخته. یعنی من واقعا اگر اونجا بودم میترکیدم از خنده. ولی وقتی پلیس میره سراغ ریچارد چیزهای متفاوتی تعریف میکنه. ریچارد میگه در رابطه با اون موضوعی که کورتنی رفته بود و از من شکایت کرده بود ولی شکایتش به جایی نرسیده بود، به خاطر اینکه من یه روز که حالا سرم به کار خودم گرم بوده متوجه شدم کورتنی یهویی زنگ زده به پلیس و به پلیس گفته که من ریچارد بهش با اسلحه حمله کردم تو خونش. خب obviously پلیس میاد پیگیر ماجرا میشه، به ریچارد میگن این کارو کردی و ریچارد میگه نه من این کارو نکردم. اگر حرف منو باور نمیکنید میتونید برید دوربین‌های خونه کورتنی رو چک کنید. دوربین‌ها چک نمیشن و الان دلیلش رو جلوتر بهتون میگم. اما به یه چیزی میخوام اشاره کنم. اگر یک نفر واقعا با اسلحه یکی دیگر رو تهدید کرده باشه، وقتی پلیس میاد وسط که اینجوری با اطمینان نمیگه میتونید برید دوربینا رو چک کنید. با اطمینان نمیگه که نه من نکردم، چون میدونه که اگر دوربین‌ها چک شه دروغش رو میشه و براش بدتر میشه. اون این حرفو میزنه که مطمئنه چنین کاری نکرده و اصلا تو اون خط زمانی خونه مثلا کورتنی نبوده و به قولی از خودش مطمئنه. و حالا راجع به دوربین که چرا دوربین‌ها رو چک نکردن، کورتنی هم داخل خونش و هم بیرون خونش دوربین مداربسته داشته که خب قطعا شاید یک سوالی براتون پیش بیاد، سوالی بود که برای خود من پیش اومده بود. تو اگر دوربین داری تو خونت پس حتما اون ماشین سیاه مرموز با شیشه های دودی رو که گفتی پلاکش هم ندیدی و اومده ربکا رو سوار کرده دیدی دیگه. یعنی دوربین خونت اینو باید ریکورد کرده باشه. درسته؟ نه درست نیست. چون وقتی از کورتنی میخوان که بیا همکاری کن و فیلم های این CCTV کامرا اینا تو مثلا بیا به ما نشون بده، اطلاعات سیف شده رو در اختیار من پلیس بیا بذار، کورتنی ادعا میکنه که دوربین من فقط لایو نشون میده. واقعیت اینه که من پولم نرسیده که برای این دوربین هام SD کارت بخرم و وقتی هم SD کارت نباشه اینا نمیتونن ذخیره کنن، سیف کنن و فقط لایو همه چیزو نشون میدن. حالا بچه‌ها فکر میکنید مایکرو SD چنده؟ نه یه حدسی برام بزنید، بنویسید فکر میکنید مایکرو SD چنده؟ چون باید بالاخره یک قیمتی داشته باشه که کورتنی از پسش بر نمیاد بخره. فکر میکنید چند دلاره؟ زنی که تونسته این همه هزینه کنه تا دوربین‌های مختلف داخل و خارج خونش بذاره اما نتونسته از پس هزینه SD کارت بر بیاد. SD کارت 32 یا 64 گیگ چیزی بین 5 تا 10-15 دلاره. اصلا شما بگو 20 دلار. اصلا شما بگو 30 دلار. برای کسی که داره توی آمریکا زندگی میکنه 20 دلار و 30 دلار واقعا پولی نیست برای یک کسی که برای دوربین هزینه کرده، ماشین زیر پای خودش داره، خونه از خودش داره. این پول واقعا هیچه. anyways برگردیم به ادامه حرفای ریچارد به کاراگاه میگه که ببینید کورتنی اون مادر دلسوز و محافظی که داره جلوی شماها ادعا میکنه نیست، بلکه رسما دشمن ربکاست. ریچارد میگه کورتنی اینجا رو خیلی خوب دقت کنید. میگه که کورتنی وقتی برای بار اول فهمید که ربکا بار داره شروع کرد تکست های تهدیدآمیز فرستادن به ربکا. و من این رو بگم، این بچه‌ای که توی شکم ربکا بود بچه سومش قرار بود باشه و ربکا از روابط قبلیش 2 تا بچه دیگه هم داشت. ریچارد میگه تنها کسی که تو کل زندگی ربکا براش تهدید واقعی بود مادرش بود. میگه از وقتی که ما اعلام کردیم که ربکا بار داره اصلا رفتار کورتنی از این رو به اون رو شد و خب این خیلی عجیبه. شما باید وقتی میفهمی که ادعا میکنی من خیلی مادر خوبی ام دیگه، وقتی میفهمی بچه‌ت باردار شده باید خیلی خوشحال شی، مخصوصا این که میدونی بچه‌ت اون بچه رو خواسته به دنیا میخواد بیاره، یعنی بچه حتی ناخواسته نبوده و براش داره برنامه میریزه و خودش براش ذوق داره. شما هم به عنوان یک مادر، یک پدر، باید تنها کاری که میتونی بکنی، حالا نمیخوای ساپورت مالی یا هر چی بکنی، باید براش خوشحال باشی. کمترین کاره دیگه، نه اینکه شروع کنی تهدید کردن دخترت. حالا ریچارد همین حرفها رو توی یک برنامه لایف هم میزنه و توی اون برنامه وقتی به این بخش از صحبتاش میرسه، مجری برنامه از ریچارد میپرسه که فکر میکنی کورتنی چرا این کارا رو میکرد؟ حسودی میکرد؟ چون همه پچ هایی شنیده بودن که کورتنی یک
ابسشن عجیبی نسبت به باردار شدن داره و خیلی دوست داره که باردار شه. با دقتم کنید در طول صحبت‌هایی که با بقیه کاراگاه‌ها و اینا داشت خیلی به این موضوع اشاره کرده بود. انگار خودش رو داشت توی موقعیت ربکا قرار میداد با ریچارد. یادتون میاد عقب‌تر برگشت گفتش که من باردار شده بودم ولی نمیدونستم بچه از ریچارد یا حالا از همسرم برادلی، برای همین طلاق ندادم شوهرمو. ولی خب ریچارد ناراحت شده بود و اومد این کارو کرد و اون کارو کرد و اومد به من تعرض کرد و من در ادامه این تعرض بچم رو از دست دادم. خب پس این رو در نظر داشته باشید که کورتنی یک ابسشنی با بارداری داره. ریچارد در جواب به اون مجری میگه که بله، چون کورتنی تا حالا چندین و چند بار ربکا رو تهدید کرده بود و توی این تهدیداش بارها و بارها گفته بود نمیذارم با ریچارد بچه داشته باشی. ریچارد همچنین گفت وقتی ربکا پسر بزرگترش رو حامله بود، کورتنی و همسرش برادلی از دست ربکا شاکی بودن بابت باردار بودن، فکر کنید، و سعی کردن با چوب بیسبال بزنن تو شکم ربکا. حتی یه بار که ربکا یه سری وسایل خونه کورتنی جا گذاشته بود و رفته بود که پسشون بگیره، با چوب بیسبال ربکا رو تهدید کرده بودن و ربکا واقعا شانس آورده بود که با چوب بیسبال جداً تو شکمش نزده بودن. حالا دوباره برگردیم به یکی از مصاحبه های کورتنی با پلیس توی 11 نوامبر. کورتنی به کاراگاه در مورد اون شام با دختراش و ماجرای پولی که میخواست بده و نداد حرف میزنه. همه چیو تعریف میکنه. بعدش در مورد برنامه‌ای که با ربکا برای خوردن شیک داشتن حرف میزنه. و یادتونه عقب‌تر گفتیم که ربکا مجبور شد یک روز برنامه‌اش رو با مادرش بندازه عقب به خاطر اینکه درد احساس کرده بود. خب رفته بود بیمارستان دیگه. از بیمارستان کورتنی میاد، ریچارد و ربکا رو برمیداره و میرسونه خونه‌شون. و اینجا این نکته قراره مهم باشه. کورتنی میگه من وقتی رسوندمشون دم خونه و ریچارد داشت ساک‌ها و کیف و اینا رو مثلا از توی ماشین در می آورد میذاشت بیرون، ربکا خم شد سمت من و در گوشم یه چیزی پچ پچ کرد که اون جمله شامل این بود که ریچارد داره با من مثل یک عوضیه به تمام معنا رفتار میکنه. کورتنی هم بهش گفتش که اوکی نگران نباش، من فردا بین ساعت 6:30 تا 7 عصر میام دنبالت تا بریم با هم یه دوری بزنیم و گپ بزنیم و بستنی چیزی بخوریم و ذره حال و هوا عوض شه. خب الان این تایملاینی که کورتنی داره به پلیس میده با اون تایملاینی که ریچارد هم عقب‌تر اگر خاطرتون باشه به پلیس گفت داره جور در میاد. اما توی مصاحبه اول کورتنی با پلیس، کورتنی گفته بود من ساعت 8 رفتم دنبال ربکا. الان داره میگه بین 6:30 تا 7 پیش ربکا بودم. چرا هی خط زمانیت رو داری عوض میکنی؟ و واقعا هم طبق داده های تلفن همراه کورتنی بین ساعت 6:30 تا 7 رفته بود دنبال ربکا. ولی خب تو چرا هی داری این زمان رو عوض میکنی؟ آدم وقتی با یه نفر یک قراری داره و سر قرار حاضر میشه زمانش رو میدونه. حتی به نظر من آدم موقعی که با یک نفر قرار میذاره زمان رو دقیق تر متوجه میشه تا موقعی که خودش تنها میخواد بره یه جای کاری بکنه. میدونید بر اساس چه منطقی میگم؟ فرض کنید شما دوستتون رو میخواید ببینید، بهش میگید ساعت 2 ظهر من جلو خونتم. ببینید این ساعت بیان شده و وقتی که ساعت 2 فیکس میشه بین شما و دوستتون، هر دوتون مسئولید که سر اون ساعت اونجا باشید توی حالا لوکیشنی که با هم مشخص کردید. شما ناخودآگاه به خاطر اینکه دیر نرسی، بدقولی نشه یا حالا هر چیز دیگه، این تایم رو بیشتر توی ذهنت نگه میداری تا موقعی که پیش خودت میگی برای ناهار از خونه بزنم بیرون. تو فکر اینم که دور و بر 2:30 از خونه برای ناهار بزنم بیرون، ولی چون با کسی قرار نذاشتی و این تایم فیکس نشده و مسئولیتی در قبال یک شخص دیگه ای نداری، ممکنه 2 بشه 3، ممکنه 3 بشه 4، یا حتی ممکنه دور و بر 2:30 از خونه بزنی بیرون، ولی یکی ازت بپرسه مثلا پریروز چه ساعتی رفتی ناهار خوری، بگی نمیدونم ظهر بود. میخوام بگم این خیلی عجیبه که کورتنی داره این تایملاین رو عوض میکنه. یه چیز مهم دیگه که باید از کورتنی بدونید، کورتنی اصلا دلش نمیخواست با پلیس صحبت کنه و وارد مصاحبه شه و هی پلیس رو میپیچون و مقاومت میکرد. در ادامه توی این مصاحبه کورتنی به پلیس میگه ربکا خیلی خسته و پر استرس به نظر میرسید اون شب که من دیدمش و به من گفت خیلی از دست ریچارد شاکیه چون که گیر افتاده تو اون رابطه. از اون طرف دلیل ناراحتیش از دست ریچارد این بود که ریچارد بهش گیر داده بود پول بهم بده تا بتونم یه کامیونی دارم اونو فیکس کنم. کورتنی هم برای بار چند
رندوم به ربکا گفته بود که ببین تو باید این مرد رو ول کنی، ولی خب ربکا خیلی میترسید از اینکه ریچارد رو ول کنه. حالا این صحبت‌هاش رو با پلیس در نظر داشته باشید تا یک لایوی که توی یوتیوب میره و اونجا وقتی از کورتنی میپرسن که آیا ربکا هیچ وقت در مورد ریچارد به تو چیزی گفته بود؟ مثلا تا حالا گفته بود که ریچارد آدم خشنیه یا داره اذیتش میکنه؟ و فکر میکنید جواب کورتنی چیه؟ یعنی رو تو برم واقعا. میگه که نه، دخترم اصلا در مورد این چیزا با من حرف نمیزد. من هیچ آیدیایی ندارم که ریچارد آدم خوبی بوده یا آدم بدی بوده. حتی اگر من سعی میکردم فضولی کنم دخترم عصبانی میشد و میرفت توی لاک دفاعی. و ما چیو داریم میبینیم؟ قشنگ داستانای این زن هر روز عوض میشه. این نکته مهم بود، برای همین باید بهتون از صحبت‌ها و مصاحبهش با پلیس یهو فلش بک می‌زدم به یک صحبتی که توی لایو یوتیوب داشت. حالا دوباره برگردیم به ادامه صحبتاش با پلیس و کاراگاه‌ها. کورتنی یک ادعایی میکنه جلوی کاراگاه. میگه که اون شب که ما رفته بودیم با هم بستنی بخوریم، ببینید یعنی هی از شیک میگه بستنی، از بستنی میگه شیک. حالا راجع به اینم صحبت میکنم باهاتون. من $2000 نقد به ربکا دادم. چرا؟ به خاطر مراسم بیبی شاور. بیبی شاور یه اصطلاحی داشت توی فارسی، نوک زبونمه ولی یادم رفته. بابا همون مراسمی که وقتی یک بچه‌ای میخواد به دنیا بیاد براش یه سری چیز میز میخرن و در واقع قبل از به دنیا اومدن اون بچه یه سری لوازم براش تهیه میکنن. اوکی اسمش رفت رو مخم، یادم رفته، برام تو کامنت ها بنویسید. برگردیم به کیس. و این حرف کورتنی خیلی حرف عجیبیه. چرا؟ چون ربکا به همه گفته بود که من بیبی شاور نمیخوام و تو الان $2000 دادی به دخترت برای بیبی شاور. کارگاه به کورتنی میگه بیا برگردیم به همون شبی که هنوز با ربکا با هم تو ماشین بودید و جزئیات بیشتری به من بده. کورتنی میگه تمام مدتی که ما توی ماشین جلو در خونم بودیم ربکا کلاشو کرده بود تو گوشیش، همینطوری داشت تکست میداد و خب من مجبور میشم که ربکا رو تنها بذارم برم از داخل خونه از این قرصای واسه ماشین لباسشویی و اینا بردارم به ربکا بدم. و وقتی که برگشتم چشم خورد از دور، حالا مثلا از پشت یا از هر جا، دیدم که ربکا داره یه سری چیزا رو از تو گوشیش پاک میکنه. این کلمه پاک میکنه شما رو یادت چی میندازه؟ یاد حرف خواهر ربکا که گفت وقتی من گوشی ربکا رو چک کردم یه سری چیزا انگار از تو گوشیش پاک شده بود، ولی ربکا آدمی بود که همیشه از گوشیش استفاده میکرد و این خیلی عجیبه. حالا کورتنی داره به پلیس ها میگه که من دیدم که ربکا داره یه سری چیزا رو از تو گوشیش پاک میکنه. پلیس بهش میگه که ربکا فهمید تو متوجه این موضوع شدی؟ میگه نه من یواشکی دیدمش، اون متوجه من نشد. بعد اونجا بود که ربکا به من برگشت گفت یکی داره میاد دنبالم. چیز مهم بعدی که میخوام بهتون بگم راجع به همون بستنی یا شیک. دقت کنید من در طول پرونده یه جا گفتم بستنی، یه جا گفتم شیک و این به خاطر این نیست که من دارم اشتباه میگم، این به خاطر اینه که کورتنی همش داره حرفشو عوض میکنه و نه تنها هی بین کلمه شیک و بستنی داره سویچ میکنه، بلکه لوکیشن ها رو هم هی داره متفاوت به پلیس میگه. میدونین شما با یکی قرار گذاشتیم مثلا بری استارباکس، توی صحبتات هم وقتی داری مخصوصا با کاراگاه ها حرف میزنی یه روز نمیشه استارباکس یه لحظه دیگه اسمش دوباره تغییر کنه، چون قرار شما فیکس بوده، لوکیشنتون مشخص بوده، چرا هی باید عوض شه؟ کورتنی در ادامه صحبت‌هاش با پلیس ها یک داستان جدیدی میاره وسط. در واقع داستان جدید نه، بهتره بگم سوتی میده یا دروغ میشه حرفش. ببینید اگه یادتون باشه اوایل صحبت‌هاش با مثلا چند روز پیش که با کاراگاه حرف زده بود گفته بودش که من دیدم یک ماشینی اونور خیابون پارک کرده جلو در خونه من، اما الان تو حرفاش داره میگه من از تو آینه دیدم که یه ماشینی اومد و پشت سر من وایساد. اینجاست که ما میگیم گاهی اوقات دروغگو کم حافظه میشه و جزئیات خیلی ریز داستانش رو ممکنه فراموش کنه و این دقیقاً همون چیزیه که پلیس ها بهش نیاز دارن. کورتنی به کاراگاه ها در ادامه میگه که من واقعیت جرئت نکردم از ربکا بپرسم که اون ماشین کیه، چون که ربکا کلا یه اخلاقی داره وقتی زیاد ازش سوال میپرسیدم عصبانی میشد. کاراگاه میگه ذره فکر کن ببین یادت میاد چه ماشینی بود؟ میگه ای بابا نه اصلا یادم نمیاد ماشین چی بود. کاراگاه بهش میگه آخه میدونی چیه کورتنی، ما یه سری گزارش داریم که تو توی سوشال میدیا رسما نوشتی مدل ماشین فلان چیز بوده و الان داری به ما با اطمینان میگی یادت نمیاد ماشین چی بوده. کدوم درسته؟ چون میدونید پلیس هم که هویج نیستش که یه سری اطلاعات داره و الان داره با کورتنی حرف میزنه. کورتنی هم خیلی سریع و مستقیم خیلی ریلکس میگه که آره
میدونم من تو سوشال میدیا اسم یه ماشینی رو گفتم همینطوری. من خودم اون اطلاعات رو پخش کردم و این عذر بدتر از گناهه. میدونید چرا؟ چون تو داری میگی که من تو سوشال میدیا دروغ گفتم و به شما الان دارم راستشو میگم و مدل اون ماشین یادم نبوده. اوکی باشه. خب این که بهتر شد. تو داری رسما جلوی کاراگاه‌ها و به پلیس اعتراف میکنی که من دارم اطلاعات غلط وارد کیس دختر مفقودین میکنم. خب وارد کردن اطلاعات غلط که خیلی بدتر از هیچ اطلاعاتی ندادنه. از اون طرف تو نشستی پای سوشال میدیا و تیک تاک و اینستاگرام و فیسبوک و این ور اون ور داری کامنت میذاری، حالا درست یا غلط. بعد اون وقت تفره میرفتی که با پلیس صحبت کنی. خلاصه کورتنی در ادامه میگه که ربکا از ماشین من پیاده شد، رفت نشست صندلی جلوی اون ماشین سیاه مرموز، ماشینم گازشو گرفت و رفت. من اون ماشین رو تعقیب نکردم به خاطر اینکه میدونستم اگه ربکا بفهمه من دنبالشونم خیلی از من ناراحت میشد. و حالا اینجا رو داشته باشید، به پلیس میگه من ساعت 11 شب به کیمبرلی دخترم زنگ زدم و ازش شماره ریچارد رو گرفتم. یعنی تو شماره نامزد دخترت رو نداری؟ تو که ابسشن داری با این مرد شمارش رو نداری؟ تو که با اون در تماس بودی شمارش رو نداری و باید زنگ میزدی از دخترت شماره ریچارد رو میگرفتی؟ خلاصه شماره ریچارد رو میگیره، هر چی زنگ میزنه ریچارد جواب نمیده و دور بر ساعت 11:30 شروع میکنه تکست فرستادن برای ریچارد. اما اینجا رو گوش کنید. کاراگاه یک مدرکی به کورتنی نشون میده. یه عکسی بود از یک چک $18,000 که برای در واقع در وجه ربکا صادر شده بود این چک و این عکس توسط کورتنی برای ربکا ارسال شده بود. کاراگاه این عکس رو به کورتنی نشون میده، میگه ماجرای این مبلغ $18,000 چیه؟ چون مبلغ خیلی سنگینیه. تو گفتی یه $2,000 کش بهش دادی و اینا، ولی این چک 18,000 تایی رو نگفتی. کورتنی میگه آره عکسش رو فرستاده بودم براش، ولی خب واقعیت اینه که این چک رو با خودم نبردم و من هرگز این چک رو به ربکا ندادم. خب این چیه داره به ما میگه؟ این حرفی که میخوام بزنم یک چیز 100% نیست، ولی خب آدم یه ذرم بخواد مغزش کار کنه متوجه این موضوع میشه. چیز خیلی سختی نیست واقعا. تابلوه که کل داستان پول و چک و اینا، حتی اون داستان ارسیه، همش چرت و پرت بوده و یه حالت مثلا بیت بوده فقط و فقط برای اینکه ربکا رو بکشونه پیش خودش. یعنی این زن احتمال خیلی زیاد روی چکی یه مبلغی نوشته در وجه ربکا، عکسش رو برای ربکا فرستاده که ببین این سند، من میخوام این چک رو بهت بدم، بیا من امشب ببینمت، در حالی که حالا چک رو میدم با هم یه شیکی بستنی چیزی هم بخوری. ولی این چک رو پاره کرده ریخته دور و اصلا این چک واقعی نبوده. چون خود کورتنی هم به این موضوع اشاره کرده بود، یعنی هم کورتنی هم اطرافیانش، که ربکا و اون یکی دخترش اصلا دوست نداشتن با این آدم در ارتباط باشن. حالا چرا ربکا و کیمبرلی اصلا دوست نداشتن که برن خونه کورتنی؟ یکی از اصلی ترین دلایلش این بود که از همسرش برادلی متنفر بودن و خب دلیل این تنفرشون از برادلی چی بود؟ برادلی هم یک مجرم بود. یعنی این خانواده، حالا من به ربکا کار ندارم واقعا، ولی بقیهشون این مدلی هن که تو مهندسی، نه تو رو نمیخوایم، تو یه فروشنده ای، نه تو رو هم نمیخوایم، تو دکتری، اصلا برو خلبان، اصلا کارمند ساده برو، ورزشکار برو، بیکار برو، تو مجرم تو وایسا، مجرم تو عالی، بیا با هم وارد رابطه شیم. واقعا فکر کنم پارتنراشون رو اینجوری انتخاب میکردن. واقعا عجیبه، خیلی عجیبه. کاراگاه یک چیز دیگه‌ای برای کورتنی رو میکنه. به کورتنی میگه که ببین طبق پرینت های تلفن ربکا که ما گرفتیم، عصر روز 3 نوامبر ربکا هیچ تماس یا هیچ تکسی برای هیچکی نفرستاده. یعنی حتی برای ریچارد هم نفرستاده، حتی برای خواهرش، برای دوستاش هم نفرستاده. ربکا به هیچ کس خبر نداده که باید دم خونه تو بیاد اون شب دنبالش. یعنی با زبون بیزبونی داره به کورتنی میگه ببین این ماجرای یه ماشینی اومد و یه راننده غریبه‌ای داشت و شیشه های دودی و فلان و اینا دروغه ها. واکنش کورتنی چیه؟ سری داستانش رو عوض میکنه، میگه که آها میدونید ربکا 2-3 تا گوشی داشت، درسته؟ و ما چی داریم میبینیم؟
کورتنی داره داستانش رو عوض میکنه تا با مدارکی که پلیس الان داره و خیلی مدارک درست و واقعی هم هست گیر نیفته و داره به پلیس، در حالی که میدونه ربکا 2 تا گوشی داره، 2-3 تا نه، ربکا 2 تا گوشی داشت، داره به پلیس اینجوری میگه 2-3 تا گوشی داره و شما گوشی اشتباهی رو چک کردید. شاید با اون 2 تا گوشیش متوجه شدید که با کسی تماس نگرفته، ولی یه گوشی سومی داشت، با اون احتمالاً زنگ زده. حالا اون گوشی سوم کجاست؟ پیش خود ربکاست. ربکا کجاست؟ منم مثل شما نمیدونم پیداش کنید. حتی کارگاه اینو مستقیم از کورتنی میپرسن، میگن که 2-3 تا گوشی نه، ربکا 2 تا گوشی داره. یعنی چی میگی 2-3 تا؟ میگه یادم رفت بهتون بگم ربکا یه گوشی سومی هم داشت. چقدر تو مارمولکی، یعنی از اون کیساست که خیلی داره ارث منو در میاره. بعد کورتنی شروع میکنه بحث رو عوض کردن، میگه من یه سری شایعاتی از مردم شنیدم، بذارید اونا رو هم بهتون بگم. واقعا میدونید من تمام اطلاعاتی که میدونم رو همیشه به شماها گفتم. 2 تا اسم میاره برای پلیس که اصلا اسمشون هم مهم نیست، بهتون نمیگم، الکی ذهنتون رو درگیر نکنید. میگه این 2 نفر قرار بود کسایی باشن که میخوان به ربکا کمک کنن که ربکا از دست ریچارد بتونه فرار کنه و از اون رابطه بیاد بیرون، چون ریچارد خیلی مرد خشن و ترسناکیه. حالا با هم دیگه یک وایسی از کورتنی و یکی دیگه گوش کنیم. 1, they have searched my property. 2, I didn't touch my fucking daughter. And 3, we already know the fucking info that you're fucking telling us, Araya. And we got cameras watching the fucking road, you dumb bitch. So you better fucking watch it. Rusty, you better get your child under control because she's taking a mother's pain and turning it into a goddamn circus. You, Araya, you don't have fucking kids that actually you take care of. I do, unfortunately, that you don't have yours because you fucking can't be a mom to yours. So you know what? Fuck you, bitch. You're getting an ass whooping, you keep it up. I'm not playing with you anymore. I already know the goddamn information. My daughter probably left rich. Y'all can't accept it. Get over it. If that is what she fucking did, then I'm happy for her. I just want to know where she's at and that she's okay. That's all that counts anymore. And you know what? You ever say I laid a hand on my pregnant daughter, Araya, so help me God. You will not like me, bitch. Don't play with me. توی این وایسی که ازش پخش شد یک حرف عجیبی میزنه. دقت کردید یه جا گفت ولی من بچه دارم متاسفانه و باید هنوز بچه هام رو بزرگ کنم و مسئول زندگیشون باشم. دقت کردید گفت متاسفانه. کی در مورد بچه های خودش از کلمه متاسفانه استفاده میکنه؟ شاید همون کسی که دوست نداشته بچه داشته باشه و دوست نداشته نقش والد یا مسئول رو ایفا کنه. و باز میخوام بهتون یادآوری کنم کورتنی همون زنی بود که وقتی بچه‌هاش کوچیک بودن حضانت رو دولت ازش گرفت. خب چرا؟ به خاطر اینکه دولت اومده دیده تو لایق نگهداری چند تا بچه نیست، به اصطلاح تو نمیتونی سرپرست خوبی باشی و این بچه‌ها اگر برن توی فاستر کیر خیلی حالشون بهتره و در سلامت بیشتری هستن تا زیر دست تو بزرگ شن. دلایلش ذکر نشده ولی به هر دلیلی دولت متوجه شده بود که این آدم سرپرست خوبی برای بچه‌ها نیست. چیزی که ما شاهدش هستیم با وجود گذر زمان، با وجود گذر 20 خورده سال، کورتنی هنوزم همون آدمه و از نظر مسئول بودن، والد بودن هیچ تغییری نکرده راجع به بچه‌هاش. کارگاه پرونده که واقعا از بازی‌ها و دروغ‌ها و جنگولک‌کاری‌های کورتنی خسته شده بود، به کورتنی خیلی مستقیم تو چشاش نگاه میکنه، میگه ببین ما یه باوری داریم، یک چیزهای این وسط هست که داره میگه تو دخترت رو کشتی. کورتنی یه حالت شاک میشه در جواب به اون کارگاه، میگه آخه چرا من باید همچین غلطی بکنم؟ من اصلا نمیدونم ربکا کجاست، اما من اصلا آدمی نیستم که به دخترم آسیب بزنم. کارگاه شروع میکنه حرفهای متفاوت و عجیبی که تا اون لحظه کورتنی زده بود رو به خودش برمیگردونه. چون با این تکنیک شخص دروغگو گیج میشه و سوتیاش بیشتر میشه و یادش میره که کدوم حرف، کدوم صحبت‌ها واقعا حرف خودش بوده و کدوم حرف خودش نبوده اما واقعیتیه که اتفاق افتاده و خب کارآگاه‌ها میدونن.
و میخوام در نظر داشته باشید که این کیس خیلی کیس حساسی بود، چون صحبت از یک زن باردار بود که هر لحظه ممکن بود زایمان کنه و خب این زن با بچه توی شکمش مفقود شده بود. یعنی یه جورایی ما داریم راجع به کیس مفقودی 2 نفر صحبت میکنیم. پلیس به یک وانتی اشاره میکنه که اخیراً توی خونه کورتنی و همسرش بوده ولی الان دیگه نیست. کورتنی اولش سعی میکنه حاشیه بره، حالتی که کدوم وانت؟ نه، ما اصلا نمیدونم شما راجع به کدوم وانت دارید صحبت میکنید. بعد که کاراگاه مشخصات بیشتری میده و به کورتنی میگه ببین ما مدارک داریم که این وانت جلوی خونه شما بوده. اون موقع میگه آها اونو میگی، اون یه فورده، اصلا صندلی هم نداره. ولی خب ما اخیراً جابجاش کردیم برای اینکه بهتر بتونیم از یک ایوونی که حالا مثلا جلوی خونمون هست استفاده کنیم و به اون ایوون دسترسی داشته باشیم. و این خیلی عجیبه. یعنی چی؟ من نمیدونم شما راجع به کدوم ماشین من صحبت میکنید. یعنی حتی دروغ گفتنم بلد نیست. من تک تک ماشین هایی که تو زندگیم داشتم رو یادمه. من حتی پلاک ماشینام هم یادمه. حالا نمیخواد تو پلاک ماشیناتو یادت باشه، ولی مگه میشه آدم یادش بره چه ماشینی رو داره چه ماشینی رو نداره؟ اونم چی؟ یه خط زمانی مثلا همین ماه پیش. خب دیگه وقتشه که کاراگاه بره سراغ برادلی، همسر کورتنی. و وقتی که کاراگاه ها با برادلی حرف میزنن، برادلی رسما اینو تایید میکنه که بله زن من یه مقداری مشکل داره. برادلی میگه اون روزی که این مادر و دختر اومدن خونه تا حالا به اصطلاح کورتنی اون قرص ماشین لباسشویی برداره و اینا، من اصلا خونه نبودم. بهش میگن که خب شاهد داری؟ میگه نه و کسی نیست که البای برادلی رو تایید کنه. چرا؟ چون اون روز رفته بوده به گفته خودش وسط جنگل و در وسط جنگل داشته برای خودش نمیدونم مثلا میچریده و لذت میبرده و حالا هر کاری. کاراگاه در مورد اون وانت فورده ازش سوال میپرسه. برادلی میگه آره اون وانت من بوده. میگه که من تا 21 اکتبر سال 2025 با اون وانت رانندگی میکردم و خب ازش استفاده میکردم، ولی بعدش برای مدت پارکش کردم تو پارکینگ خونه به خاطر اینکه پلاکش منقضی شده بود و من حوصله نداشتم کاراشو ردیف کنم. پلیس میگه که چرا اون وانت صندلی نداشت؟ میگه صندلیاشو درآوردم به خاطر اینکه میخواستم تمیزشون کنم که وقتی پسرمون بندلی، پسری داشتن اسمش بندلی بود، در واقع این پسر از یک زندگی دیگه برای برادلی بودش. چقدر سخت گفتم. کورتنی نامادری این بچه میشد. اوکی بهتر شد. آره میگه که میخواستم وقتی پسرم به 16 سالگی میرسه بتونه با این ماشین رانندگی کنه. من داشت صندلی ماشین رو درآوردم که تمیز کنم، ماشین برای این بچه‌م واسه که به 16 سالگی برسه استفاده کنه راحت باشه. نکته عجیب توی حرفش همین خط زمانیه که داره ازش صحبت میکنه، چون بندلی توی اینجای پرونده که هستیم 14 سالش. یعنی شما داری از 2 سال قبل یک ماشینی رو آماده میکنی که 2 سال بعد بچت میخواد رانندگی کنه آماده باشه. چقدر وقت شناس و آینده نگر. کاراگاه به برادلی میگه تو چرا تنهایی نرفتی تا لوکیشن اون گوشی رو چک کنی؟ میگه دلیل اینکه وایسادم کورتنی بیاد تا با هم بریم لوکیشن گوشی ربکا رو چک کنیم این بودش که من نمیخوام متهم به هیچ چیزی بشم. برای همین دلم نمیخواست تنها برم. میگه وقتی که کورتنی اومد من کسی بودم که گوشی رو پیدا کردم، من کسی بودم که برش داشتم، من کسی بودم که دادمش دست به اصطلاح کورتنی این گوشی رو. ولی هیچ ایده‌ای ندارم. ببین اینا رو دقت کنید، هیچ ایده‌ای ندارم این گوشی چه جوری سر از اونجا در آورده از اون جنگل. ولی خیلی هم چیز عجیبی نیست، چون ربکا خیلی وقت عادت داشت از اون مسیر برای پیاده روی استفاده کنه. اوکی آقای برادلی، به شما هم برمیگردیم، به حرفهای شما هم برمیگردیم. نه شب دراز. 13 نوامبر پلیس یه درخواست عمومی داد به امید اینکه اگر ربکا پارک هنوز زنده است باهاشون تماس بگیره و بهش توی این درخواست عمومی بهش گفتن که اگر ترسیدی یا قایم شدی ما تو رو کاملا درک میکنیم ولی خواهشاً با همون تماس بگیره. از اون طرف پلیس حسابهای مالی ربکا رو داشت مدام چک میکرد ولی خب هیچ فعالیتی از بعد از تاریخی که مفقود شده بود توی حسابهای مالیش نبود. 2 روز بزنیم جلو و برسیم به خواهر کورتنی، یعنی خاله ربکا. خاله ربکا یک حرف عجیبی میاد و به پلیس میزنه. میگه که هول و هوشه 28 اکتبر سال 2025 و این تاریخ چه تاریخیه؟ دقیقاً 1 هفته قبل از اینکه ربکا گم بشه کورتنی به من تکست داده و یه سری وسایل نوزاد میخواست. وقتی که ازش پرسیدم لوازم بچه برای چی میخوای؟
گفت من صاحب یک پسر بچه‌ای شدم و این برای منی که خواهرش بودم خیلی عجیب بود. این خبر خیلی یهویی بود. با خودم به این فکر کردم که کوردنی کی باردار شده که من نفهمیدم، منی که خواهر نزدیکش بودم و همیشه همه چیزو برای هم تعریف می‌کردیم. و همین رو از کوردنی پرسیدم و کوردنی گفت که ببینیم بچه زودتر از وقتی که زمانش بود به دنیا اومده و الان هم فعلا این بچه توی بخش مراقبت‌های ویژه برای نوزادانه. اسمش اشتنه و قراره به زودی از بیمارستان بیارمش خونه. و در ادامه به پلیس ها میگه دلیل این که من الان دارم این چیزا رو به شما ها میگم چون درست 1 هفته بعد خواهرزادم ربکا مفقود شد و تو این چند روز هر چقدر نشستم و به این چیزا فکر کردم دیدم این حرفا خیلی عجیبه و یه چیزی این وسط درست نیست. در ادامه میگه درست تو همون تاریخی که کوردنی با ربکا قرار داشته به من تکست داد و با ناراحتی گفت اون بچم بود توی حالا مثلا بیمارستان و اینا، اون فوت کرد. من فردا صبحش به خواهرم کوردنی زنگ زدم، ازش پرسیدم چی شد، چه اتفاقی برای اون بچه کوچولو افتاد، یعنی چی یهو گفتی فوت کرد، مثلا مریض شده بود، تنفس نتونست بکنه، یه اتفاقی باید بیفته دیگه. کوردنی هم در جواب گفت نمیدونم چی شد، فقط میدونم که هوا بهش نرسید و بچم جلوی چشمام مرد. به این جمله خیلی دقت کنید. همون روزی که گزارش مفقودی ربکا رد شده، کوردنی داره به خواهرش میگه بچم جلوی چشمام مرد. حالا دوباره برگردیم به کوردنی. در حالی که پلیس داره تحقیقاتش رو انجام میده و هنوز هیچ خبری از ربکا نشده، کوردنی به رسانه ها میگه یه سری آدم دارن برای من مزاحمت ایجاد میکنن و حتی ماشینمو خراب کردن. اما واقعیت اینه این یه سری آدما نزدیکای ربکا و یا حتی افراد غریبه‌ای بودن که به شدت به کوردنی شک کرده بودن و داشتن بهش فشار میآوردن که حرف بزن، بگو ربکا کجاست، ما حس میکنیم تو میدونی. حالا کوردنی که داره میگه من $30 $40 نداشتم که بدم استی کارت بگیرم برای دوربین هام، تو همین خط زمانی یک عمل جراحی انجام داده که خیلی هم ارزون نبود و خیلی راحت توی پادکست ها و برنامه‌های مختلف شرکت میکرد تا راجع به مفقود شدن دخترش با آدم ها صحبت کنه. توی یکی از این پادکست ها مجری حرفی بهش میزنه، میگه به نظرت یه چیزایی این وسط عجیب نیست؟ همزمان این که دخترت قرار بود بچه دار بشه و گم شده، ما متوجه شدیم که تو برنامه مهاجرت به تگزاس داشتی و از اون طرف به خواهرت گفته بودی که یک نوزادی داری که توی بیمارستان بستریه. واقعا به نظر خودت این حرفا عجیب نیست؟ نمیفهمی که از بیرون ممکنه این طور برداشت بشه که وانمود کردی بارداری، بعد میخواستی بچه دخترت رو بدزدی، خود دخترت رو بکشی، بچه رو از بدنش در بیاری و بعد فرار کنی بری تگزاس؟ و کوردنی عصبانی میشه، میگه امکان نداره، این حرفا همش شرط، امکان نداره من به دخترم آسیب بزنم. و اینم بگم تو اون برنامه تا میتونست راجب ریچارد بد گفت و راجبش بد حرف زد، گفت تنبله، معتاد به مواد مخدره، دخترم ربکا رو کتک میزده. انگار با بد نشون دادن یک نفر دیگه میتونه شک هایی که رو خودش هست رو توجیه کنه. البته بعضی از حرفایی که میزد راست هم بود. مثلا ریچارد درگیر اعتیاد بود، آدم هرزی بود و یک خبرهایی هم پخش شده بود که تو همون خط زمانی، حالا مثلا قبل از اینکه ربکا گم بشه، با یه سری دختر زیر سن قانونی چت‌های جنسی کرده بود. از اون طرف کیمبرلی رو همون موقع تو برنامه دعوت میکنن و خلاصه براتون بگم کیمبرلی هم تا جایی که میتونست هم ریچارد رو میکوبونه و هم خواهر خودش ربکا رو، خواهر مفقود شدهش رو، جلوی همه توی اون برنامه‌ای که همه داشتن نگاش میکردن. میگه که هر دوشون خیانتکارن، به هم خیانت میکردن و خیلی حرفای بدی میزنه، به ویژه راجع به ربکا. حتی رسما توی اون برنامه میگه به نظر من ربکا قایم شده و ریچارد هم جای پنهان شدنش رو میدونه. خب ببینید اینا همه تهمت میشه دیگه. وقتی شما برای حرفی که میزنی سند نداشته باشی میشه تهمت. توی اون برنامه لایو یکی از کیمبرلی سوالی میپرسه، ازش میپرسه که چرا مامانت کوردنی فرشای خونتون رو عوض کرده، چرا مبلای نو خریده، چرا دیوارا رو رنگ کرده. کیمبرلی هم میگه من نمیتونم توضیح بدم، فقط میتونم بهتون بگم مبلا و فرش و اینا از قبل از گم شدن ربکا عوض شده بود تو خونه مامانم. و بچه‌ها همون موقع یکی از بین جمعیت
بلند میشه و یه سری عکس نشون میده. یعنی عاشق مردمم تو این کیس که انقدر پیگیرن. و این رو در پرانتز بگم اگر پیگیری های مردم نبود پلیس به سری از سرنخان نمیتونست دسترسی پیدا کنه. حالا آره یکی از تو جمعیت بلند میشه و یه سری عکس نشون میده از خونه کورتنی که طبق تاریخ محتوایی که خود کورتنی توی سوشال میدیا گذاشته بود چیدمان خونش کاملا فرق داشت. و همونطوری که گفتم پیگیری مردم توی این کیس برای من خیلی جالبه. انگار هر فردی که راجع به این پرونده شنیده بود خودش رو مسئول میدونست و تبدیل شده بود به یه پا کاراگاه و مدام تلاش داشتن مردم که دست دروغگوها رو کنن. « 24 نوامبر پلیس برادلی رو برای بازجویی صدا میکنه. برادلی زیر فشار اون بازجویی ادعا میکنه که این کیمبرلی بوده که یک بلایی سر ربکا آورده. میگه کیمبرلی ربکا رو برده اون جاده خاکی پشت خونه و به نظر من ربکا تا الان مرده. ولی وقتی پلیس بهش میگه بر چه اساسی تو داری میگی کیمبرلی این کار رو کرده، هیچ مدرکی نداشت که ارائه کنه. تا برسیم به فردای اون روز که یکی از اعضای داوطلبی که همچنان داشت دنبال ربکا میگشت به 999 زنگ میزنه و میگه که یک جسد پیدا شده. جسدی که وضعیت خیلی خرابی داره، دل و رودش ریخته شده بیرون و روش رو هم با برگ پوشوندن و این جسد تو مکانی حدود 4 کیلومتر غرب خونه کورتنی پیدا شده بود. معاون کلانتر رفت به اون محل و بقایای جسد یک زن جوون رو دید که یه تتویی دور و بر چش چپش داشت که دقیقاً با عکس درایور لایسنس ربکا یکی بود و الان اونجا تبدیل شده به کرایم سین و توی کرایم سین مشخص بود تا حدی که شکم زن پاره شده و جسد رو میبرن برای کالبد شکافی. توی کالبد شکافی میفهمن که آثار کتک خوردن روی بدن این مقتول بوده و 6 تا ضربه چاقو از پشت به کمرش زده شده بود. دقت کنید stabbed in the back، یعنی به معنای واقعی خنجر از پشت خورده بود این مقتول. 2 تا ضربه چاقوی دیگه به بازوی راستش، 2 تا توی گردن و 2 تا هم به صورتش خورده بود. سمت راست صورت مقتول یک پارگی داشت و یک زخم نامنظم روی گونه‌اش بود. شکم مقتول برش‌های عمیق داشت، یعنی قشنگ معلوم بود که شکمش رو پاره کرده بودن و یه بند ناف وصل شده از زخم شکمش آویزون بود. خب متاسفانه این مقتول خیلی شبیه ربکاست ولی هنوز هیچ کس مطمئن نیست. داخل معده مقتول مقدار زیادی مواد گچی مانند به رنگ‌های آبی و سبز پیدا می‌کنن. و یاد چی افتادید؟ بله، لازانیایی که مادرش براش درست کرده بود و توی 2 تا ظرف جدا برای ربکا و خواهرش کیمبرلی سرو کرده بود و ربکا توی وایس به دوستش گفته بود که طعم لازانیا خیلی بد بود. با تست دی ان ای تشخیص دادن که جسد متعلق به ربکا پارکه. یادتونه برادلی گفته بود اون موقعی که این 2 نفر دم خونه ما بودن، این مادر و دختر، من خونه نبودم و توی جنگل بودم. داده های دکل مخابراتی نشون میداد که تو اون خط زمانی برادلی خونه بوده و اتفاقاً چند تماس مشکوک هم با کورتنی داشته. از اون طرف کیمبرلی هم مدام داشت داستانهای عجیب و غریب و متفاوت به پلیس تحویل میداد و همش دروغ میگفت دیگه. قتل و مینداخت گردن آدمهای مختلف، از جمله الان کلید کرده بود به ریچارد. پلیس هم دید اینجوری نمیشه، تو واقعا یه روده راست تو شکمت نیست و با این دروغ هایی که داری میگی تحقیقات ما رو داری منحرف میکنی. پس همونجا به جرم دروغگویی بازداشتش کردن کیمبرلی رو. از اون طرف کاراگاه‌ها از برادلی و کورتنی میخوان که تست دروغ سنج بدید و جالبه که چند هفته قبل کورتنی گفته بود من نمیتونم تست دروغ سنج بدم چون تپش قلب دارم و مطمئنا نتیجهش نامعتبر میشه، که خب این رایج ترین بهونه‌ایه که آدمای دروغگو میارن تا بتونن از زیر این تست در برن. ولی پلیس ازش آزمایش میگیره و میگه تو حالت خوبه میتونی تستو بدی. نمیدونم چرا اطلاعاتی راجع به تستی که کورتنی داده درج نشده. نمیدونم که در نهایت اصلا تست دروغ سنجو ازش گرفتن یا نه و اگر گرفتن نتیجهش چی بوده. من هیچ چیزی نتونستم پیدا کنم. اما برادلی تست رو داد و نتیجهش افتضاح بود. چیزی که باز اینجا ما از کورتنی شاهدیم و خیلی عجیبه اینه که عین خیالش نبود که شوهرش تست دروغ سنج رو انقدر خراب کرده. ببینید الان برادلی به خاطر حالا اون تستی هم که داده تبدیل شده به یکی از مظنونهای اصلی این پرونده و کورتنی عین خیالش هم نبود. اما
یکی از مهمترین و ترسناکترین بخش‌های ماجرا وقتیه که یه عده مردم میرن جلو در خونه کورتنی، مردمی که خسته شده بودن از این همه دروغ، از این همه حاشیه توی این کیس و دنبال جواب بودن و داشتن به این خانواده فشار می آوردن که بس، اینقدر بازی ندید ما رو، جامعه رو، پلیس ها رو و راستشو بگید. و خب کورتنی شدیداً باهاشون درگیر میشه. توی این درگیری سگی داشت، سگشو میاره، با سگش مردم رو تهدید میکنه. حالا اصلا اینا همه به کنار، یه چیزی رو میخوام بهتون بگم. کورتنی تو اوج عصبانیت یک حرفی میزنه، با عصبانیت رو به مردم میگه دخترم دیگه قرار نیست برگرده خونه. و خب این یه سوتی خیلی بزرگه. از کجا تو اینو میدونی؟ شاید الان با خودتون بگین خب کورتنی فهمیده بود پلیس یک جسد پیدا کرده دیگه. نه، پلیس هنوز این موضوع رو اعلام نکرده بود. پلیس نه اعلام کرده بود که ما یک جسد پیدا کردیم و نه اعلام کرده بود که جسد متعلق به ربکاست. و تو این خط زمانی کورتنی داره به مردم میگه دخترم هرگز بر نمیگرده خونه. کیمبرلی که دستگیر شده بود، ریچارد رو هم بازداشت کردن به خاطر اینکه متوجه شدن تو کار خرید و فروش و توزیع و پخش مواد مخدر بوده، شیشه، و فقط با وثیقه 1 میلیون دلاری میتونست بیاد بیرون که نداشت. کیمبرلی هم با وثیقه 750,000 دلاری میتونست بیاد بیرون تا زمان دادگاهش که اون همین پول رو نداشت. پس الان این دو نفر دستگیر شدن. از اون طرف پلیس میره خونه پدر ریچارد رو شروع میکنه به گشتن، به دنبال DNA، خون، هر چیزی که بتونه به قتل ربط داشته باشه. وسایل الکترونیکی رو چک میکنن، دفترچه یادداشت، هر ابزاری که بتونه برای دفع جسد مثلا کمک کنه به اون شخص مجرم، و حتی به دنبال جسد جنین بودن. یعنی حتی تا فاضلاب ها و اینجور جاها رو هم توی اون خونه چک کردن، ولی خب هیچ چیزی نتونستن پیدا کنن که ریچارد رو به قتلی که برای ربکا اتفاق افتاده ربط بدن. تو همین خط زمانی کورتنی داره تو سوشال میدیا پوز میده که خیلی خوشحالم پای ما از این پرونده کشیده شده بیرون، چون ببینید پلیس هم خوب میدونست ما کاری نکردیم، وگرنه تا الان اومده بودن ما رو دستگیر کرده بودن، وانت ما رو توقیف کرده بودن و همه جا رو میگشتن. اما کورتنی خبر نداشت که پلیس آلردی تمام کارها رو انجام داده برای توقیف اون ماشین و فقط منتظر بودن که دادگاه حکم بده. 3 نوامبر حکم دادگاه هم میاد. 3 نوامبر پلیس با حکم دادگاه میریزه توی خونهشون، هر دوتا ماشیناشون رو توقیف میکنه و هر دو نفر رو، این زن و شوهر رو بازداشت میکنن. الان دیگه همه دستگیر شدن و بازجویی ها قرار نیست خیلی نرم و دوستانه بره جلو و محکم‌تره، با فشار بیشتریه. کارآگاه‌ها دیگه مهربون رفتار نمیکنن و خب این یه مقدار فشار میاره به متهم دیگه. پس ما از اینجا به بعد یه سری اعتراف داریم. برادلی به پلیس میگه اون شب کورتنی به من گفتش که با ریچارد شدیداً دعوا شده و در اثر این دعوا خون پاشیده توی ماشین، رو صندلی‌ها و شیشه جلوی ماشین و اینا. داشبورد ماشین پر خون بوده و از من خواست که برم این خون رو تمیز کنم. برادلی هم مثل یک شوهر خوب، اصلا بدون اینکه ذره‌ای سوال بپرسه، رفته خونا رو تمیز کرده و تازه وقتی که فردا پس فرداش فهمیده ربکا مفقود شده، دوزاریش افتاده که آها اوکی یه چیز وحشتناکی حتما اتفاق افتاده. خب این ادعا خیلی احمقانه است. اصلا همه دروغ‌ها رو بذاریم کنار. مگه میشه همسر آدم بیاد بگه من با یک نفر دعوا کردم و اون دعوا انقدر شدید بوده که اینطوری خون و خونریزی راه افتاده و اون یک نفر یک آدم غریبه نبوده، مثلا یه جورایی داماد ما بوده، و شما به عنوان همسر اون آدم جویای بقیه ماجرا نشی؟ 2 تا سوال که میپرسی بالاخره ها. چون ببینید یه سری چیزا بحث فضولی کردن نیست، ما داریم راجع به یک شرایط خیلی خاصی صحبت میکنیم. حالا میگیم اوکی باش، تو خیلی مرد سربزیری هستی و اصلا سوال نمیپرسی از همسرت. چرا همون لحظه اولی که پلیس برای مفقودی ربکا اومد این چیزایی به این مهمی رو به پلیس نگفتی؟ چرا حالا که این همه بازی در آوردین و این همه دروغ گفتین و دستگیر شدی داری اینا رو به پلیس میگی؟ برادلی در ادامه به پلیس میگه من 1 هفته بعد از مفقودی ربکا متوجه شدم که ربکا مرده، اما از ترس کورتنی حق نداشتم حرف بزنم، نمیتونستم دهنمو باز کنم، چون ببینید کورتنی زندگی رو برای من جهنم میکنه. پلیس بهش میگه یعنی تو واقعا فکر میکردی کورتنی بهت آسیبی میزنه اگر میومدی و این چیزا رو میگفتی؟ میگه آره 100%. کورتنی یه بار با ایچی به من حمله کرده بود. ازش میپرسن تو نمیدونستی زنت یک ابسشنی راجع به حامله شدن و بچه دار شدن داره؟ میگه نه
من متوجه این موضوع نشده بودم. من فقط فکر میکردم کورتنی میخواد یک بچه‌ای رو به سرپرستی بگیره که کار خیر مثلا انجام بده. اما از یه جایی به بعد وقتی احساس کرد که واقعا کارآگاه‌ها اینجوریان که واقعا فکر کنیم ما خریم و دروغاش رو باور نمی‌کنن، سعی کرد که خودش رو نجات بده و به پلیسا یه سری دیتیلز میده. مثلا به پلیسا میگه کورتنی توی کشوی کنار تختش یه سری تیغ جراحی یک بار مصرف داره و احتمالاً با همون تیغ‌ها شکم ربکا رو پاره کرده بود و بهشون میگه که کورتنی کاملا پتانسیل اینو داره که سر دختر خودش همچین بلایی بیاره و شکم دختر خودش رو پاره کنه. فکر نکنید خیلی احتمال عجیب و غریبیه راجبش. به نظر من شکم ربکا رو پاره کرده و بچه‌شو برداشته. و در انتهای صحبتش به پلیس واقعاً با ترس و لرز میگه احساس میکنم کورتنی قراره همه چیزو بندازه گردن من و حدسش هم درست بود. استثناءً این یک بار زنش رو خوب شناخته بود، چون وقتی که پلیس رفت سراغ کورتنی اونم گفت بذارید برگردیم به عقب، من همه چیو براتون تعریف میکنم، اما من مسئولیت قضایی میخوام چون که من تهدید شدم. من میتونم جای سلاح قتل و بچه رو بهتون نشون بدم ولی من ویتنس پروتکشن میخوام. خب این حرفش یعنی عملاً داره اعتراف میکنه که تو ماجرا دست داشته ولی خب ویتنس پروتکشن میخواد. حالا این ویتنس پروتکشن چیه؟ یک سیستم امنیتیه که پلیس برای محافظت از شاهدهای خیلی مهم اجرا میکنه. وقتی یک نفر شاهد یک جنایت خیلی سنگینی باشه و قرار باشه توی دادگاه شهادت بده و دقت کنید شاهد باشه، نه که خودش مجرم باشه و خودش اون جنایت رو انجام داده باشه، چون اسمش روشه ویتنس پروتکشن. این آدم موقعی که توی دادگاه داره حاضر میشه و حالا کلا در جریان کیس و پرونده هست، اگر احتمال بره که متهم یا حالا دار و دسته و اطرافیان متهم قرار اون شاهد رو بکشن یا بلای سرش بیارن یا بهش آسیب بزنن که ساکت شه، دولت اون شاهد رو وارد این پروگرام میکنه، هویت جدید بهش میدن، لوکیشنش رو عوض میکنن و حتی باید ساپورت مالیش کنن. و الان کورتنی تقاضای ویتنس پروتکشن کرده. پلیس بهش میگه که ویتنس پروتکشن میخوای؟ اوکی، باید یه سری اطلاعات دندونگیر به ما بدی که ما بتونیم به دادستانی بگیم باش حرف بزنیم، وگرنه همینطوری که به یه نفر ویتنس پروتکشن نمیدن. کورتنی هم به عنوان اطلاعات مهم اعتراف میکنه که بچه ربکا مرده و برادلی این بچه رو که دیگه مرده توی کلمن آبی گذاشته و دنبال یه سری سطل آشغال‌های بزرگ دولتی بوده. این سطل آشغال بزرگا هست که بندازه بچه رو اون تو. پلیس به کورتنی میگه چرا باید برادلی همچین کاری کنه؟ چرا باید دخترت رو بکشه و بچهش رو از شکمش بکشه بیرون و بعد بخواد مفقودش کنه؟ اصلا انگیزش چیه؟ کورتنی هم میگه انگیزش خیلی ساده است، انتقام از ریچارد. به خاطر اینکه چند سال قبل ریچارد این آدم رو لو داده بوده، حالا نمیدونیم چیشو لو داده بوده ولی لو داده بوده و خب این کینه به دل گرفته بوده. به خاطر این کینه هم گفته مثلا بذار من ربکا رو بکشم، این بلا رو هم سر بچهش بیارم، حال ریچارد رو بگیرم. اما داستان کورتنی از ابتدا تا انتهاش پر از تناقضه. کورتنی در ادامه میگه که داستان اون ماشین سیاه با شیشه های دودی دروغی بوده که برادلی منو مجبور کرده بگم برای اینکه حالا مثلا تحقیقات و حواس پلیس رو پرت کنم. اون منو مجبور کرد که بگم ربکا با یه مرد غریبه رفته و بهم گفته بود که اگه اینا رو نگی من کتکت میزنم. میگه کیمبرلی و ریچارد تو قتل دست نداشتن و کیمبرلی فقط میخواسته یک خودی این وسط نشون بده و احساس مهم بودن کرده. ببینید جنبندی اتاق بازجویی این دو نفر رو من بخوام بهتون بگم، کورتنی سعی میکرد همه کاسه کوزه‌ها رو سر برادلی بشکنه و خودش رو قربانی نشون بده و برعکس برادلی هم همین تلاش رو داشت. پلیس نمیدونست دقیقاً کدومشون بیشتر توی ماجرا نقش داشتن ولی میدونست که هر دوتاشون دارن دروغ میگن و قطعاً هر دوتاشون توی این ماجرا دست داشتن. کورتنی به پلیس میگه میدونید من از کجا به همسرم شک کردم؟ از اونجایی که دیدم یکی از تیغ‌های یک بار مصرفم گم شده و یه روزم رفته بودم کیسه های سطل زباله رو داشتم میشمردم و فهمیدم یکیش کم شده. میدونید برای چه خندم میگیره؟ به خاطر اینکه
کی کیسه های سطل زباله‌شو میشماره. از اون طرفم برادلی داشت به کارآگاه‌ها میگفت که کورتنی تو همه چی دست داشته دیگه. میگه که کورتنی با یک چاقوی شکاری به ربکا حمله کرد، بچه رو از شکمش در آورد و روش رو با برگ پوشوند. هر دوشون دارن همینطوری همو متهم میکنن، ولی در جریان نیستن با این دیتیلزی که دارن میدن عملاً دارن حضور خودشون در کرایم سین و مشارکتشون در این قتل رو تایید میکنن. برادلی در ادامه میگه که ربکا با ضربه اول چاقو از دنیا نرفت و کورتنی بعد از اینکه اولین ضربه رو بهش زد و احتمالاً همون ضربه باعث شده بود که توی ماشین همونجوری پر خون بشه، ربکا رو مجبور میکنه که توی جنگل راه بره. بعد که به یه جایی از جنگل رسیدن مجبورش کرد که دراز بکشه چون میخواست بچه رو از تو شکمش در بیاره و برادلی هم فقط وایساده بود و نگاه میکرد و به کورتنی سره میگفت ببین کاری که داری میکنی درست نیست. میگه بعد از در آوردن بچه ربکا رو همونجا ول کردیم و نمیدونستیم که زنده است یا مرده، با اینکه چندین و چند بار تو همین بازجوییاش اشاره کرده بود که ربکا مرده. میگه کورتنی بچه رو بغل گرفته بود، تو بغلش داشت تا برسن خونه. تو مسیر خونه متوجه شده بود که بچه نفس نمیکشه، سعی کردن با CPR بچه رو احیا کنن ولی بعد از 15 دقیقه فهمیدن که بچه مرده. وقتی که مطمئن شدن بچه مرده و دیگه کاری از دستشون بر نمیاد، جسد بچه رو گذاشتن تو کیسه زباله، گذاشتنش توی یک کلمن آبی و انداختنش توی سطل آشغالی که جلوی خونه بیچاره‌ای بود یا همه جا بیخبر. در ادامه برادلی به پلیس میگه که من فقط داشبورد رو تمیز کردم ولی کورتنی صندلی‌ها رو کامل درآورد و سوزونده. حالا اینو داشته باشید، کنار جسد ربکا یک کارت بانکی پیدا شد که متعلق به کیمبرلی بود. با اینکه نه کورتنی و نه برادلی اینو قبول نکردن، اما پلیس بر این باوره که اینا جسد ربکا رو بعد از قتل جابجا کرده بودن به 2 دلیل. یک، این که ما قبلتر گفتیم یک عالمه تیم جستجوگر، پلیس و نمیدونم چی همینجوری اومدن و همه جا رو گشتن. اون لوکیشنی که بعدها جسد ربکا پیدا شده بود رو هم گشته بودن. چجوری اون موقع جسد نبود بعد الان یهو پیدا شد؟ و مورد 2، یکی از صحبت‌های کیمبرلی قبل از پیدا شدن جسد بود. کیمبرلی توی یکی از مصاحبه‌هاش پیشنهاد داده بود که بهتره بریم پشت خونه مامانم هم بگردیم. خب قطعاً این زن و شوهر این صحبت‌های کیمبرلی رو شنیدن، پس سری رفتن جسد رو گذاشتن همون جایی که کیمبرلی پیشنهاد گشتنشو داده. اون کارت کیمبرلی رو هم کنار جسد گذاشتن تا برای کیمبرلی پاپوش درست کنن. میدونید یه حالتی که هر کی در کرد خودش خبر کرد. این که داره جای جسد رو میگه و جسد هم پیدا شده و کار خودش بوده. حالا معلوم نیست چه جوری کارت کیمبرلی دستشون بوده، احتمالاً دزدیده بودن ازش دیگه. ولی جسد جایی پیدا شد که قبلا پلیس گشته بود و هیچی نبود. اتهاماتی که باهاش روبرو شدن شامل قتل درجه 1، شکنجه و جابجایی جسد بود. و بچه‌ها، یکی از چیزایی که کورتنی توی صحبت‌ها و بازجوییش با پلیس میگه و واقعاً حزمش برای من سنگین بود، این بود که پلیسا میگه اون عوضی بچم رو کشت و منظورش از اون ربکا بود. و دقت کردید داره میگه ربکای عوضی بچم رو کشت. میزان ابسشنش رو با باردار شدن اصلا نمیتونم درک کنم. حالا اینو گوش کنید، ذره بخندید. کورتنی بعد از اینکه پلیس بهش میگه که خب بازجویی تموم شد، بلند میشه، خیلی ریلکس کیفش رو برمیداره و به پلیسا میگه که خب من حاضرم برم خونه جدیدم. اون مسئولیت و برنامه حفاظت از من ردیف دیگه، حل رواله. اسم جدیدم چیه؟ و پلیس میزنه تو ذوقش، میگه ببین بشین سر جا، دیر اومدی نخوا زود بری. برادلی همه چی رو به ما گفته و ما میدونیم که شما هر دوتون توی کرایم سین بودین و هر دوتون توی این جنایت دست داشتین. حالا کدومتون بیشتر کمتر رو هنوز نمیدونیم، ولی هر دوی شما مجرمید. و کورتنی وا میره و یه حالتی که میبینه دیگه هیچ راهی نداره شروع میکنه گریه کردن و مظلوم نمایی. در نهایت از ترس اینکه حکم‌های خیلی بدتری نگیره و یا شاید یک تخفیفی بعدها توی دادگاه بهش بدن، شروع میکنه اعتراف کردن. میگه که آره من کسی بودم که بچه رو از شکم دخترم کشیدم بیرون. ولی خب ببینید واقعا بازی در آورد واسه پلیسا. یعنی این حرفو داره موقعی میزنه که آلردی پلیسا همه چیو میدونن و مدارک بر علیهشون هست.
نمیگفتم خیلی تفاوت ایجاد نمیکرد. برای اینکه خیلی پلیس ها رو اذیت کرده بود، قاضی با موضوع وثیقه کاملا مخالفت کرد برای هر دوشون و الان هر دوی اینا تو زندانن. ریچارد رو هم میخوام بدونید که دلیل دستگیر شدنش فقط و فقط به خاطر حالا اون زیر پا گذاشتن احتمالاً آزادی مشروطش بوده و اینکه تو کار توزیع و پخش مواد مخدر بود دیگه. ربطی به قتل ربکا نداشته، چون پلیس میفهمه که اون زمان ریچارد واقعا خونه بوده و البای داشته. از اون جایی که کیس خیلی جدیده و همین چند وقت پیش اتفاق افتاده، گفتم اواخر سال 2025، یعنی همین واقعا چند وقت پیش مجرمی رو دستگیر کردن، هنوز دادگاهاشون در جریانه و احتمالاً چندین ماه یا حتی شاید چند سال طول میکشه تا اینکه ما بفهمیم حکم نهایی این آدم‌ها چیه. پس مثل همیشه من هر آپدیتی راجع به این پرونده بگیرم هم پست میذارم راجبش توی همین یوتیوب، هم میام برمیگردم به این کیس توی کامنت ها به عنوان یک کامنت پین شده حتما آپدیت رو براتون مینویسم. کلا این روندیه که من برای کیس هایی که جدید اتفاق افتاده و هنوز حکمشون مشخص نیست انجام میدم. باز حالا نمیدونم همتون فهمیدید یا نه، ولی گفتم بار تو ویدیو بهتون بگم. اگر کیسی رو گوش میکنید که مثلا قبلا کاور شده و اون زمان جدید بوده و حکم رو داخل ویدیو نگفتم، حتما کامنت ها رو چک کنید. یه کامنت باید پین شده باشه، اگه نشده یعنی هنوز آپدیتی براش نبوده. اما خب اونجایی که میدونم شماها خیلی کلوزر دوست دارید، من حدس خودم رو از حکم‌هاشون بهتون میگم. کورتنی با اتهام قتل درجه 1 روبروه. تو میشیگن مجازات قتل درجه 1 به طور قطع حبس ابد بدون امکان آزادی مشروطه. با توجه به ماهیت به شدت کثیف و خشن کارش، اینکه شکم دخترش رو پاره کرده و به نوزادش هم آسیب رسونده، هیئت منصفه و قاضی کمترین تخفیفی به احتمال زیاد بهش نمیدن. حدس من اینه کورتنی قراره بقیه عمرش رو توی زندان بمونه و حق آزادی هم نداره. برادلی هم دقیقاً همون اتهامات سنگین کورتنی رو داره. به علاوه پرونده به شدت سیاهی داره و برچسب مجرم سابقه دار روشه. حکم اون هم احتمال زیاد حبس ابد بدون امکان آزادیه و فکر نمی کنم برای برادلی هم هیچ راه فراری وجود داشته باشه. ریچارد با وجود اینکه توی قتل نقشی نداشته، اما به خاطر تولید و توزیع شیشه دستگیر شد و باز دوباره توی این ایالت مجازات جرایم مواد مخدر خیلی جدی گرفته میشه و حکم‌های سنگینی بابتش میدن نسبت به جاهای دیگه. ممکنه قاضی بهش حکم حبس ابد بده، اما خب این احتمال هم وجود داره که یه حکم سبکتر بهش بدن، مثلا 15 تا 25 سال زندان، و حتی اگر رفتار خوبی نشون بده یه ذره این حکم تخفیف هم بگیره. اتهامات کیمبرلی هم شامل دستکاری شواهد، دروغ به پلیس توی پرونده قتل و گزارش دروغین جرمه. دستکاری شواهد توی یک پرونده قتل معمولاً تا 10 سال حبس داره و دروغ به پلیس هم حدود 4 سال. احتمالاً وکیلش میتونه یک پلی دیل براش شروع کنه تا حکم رو بیاره پایین و ممکنه بین 3 تا 5 سال زندان بگیره. منظورم اینه که زندان رو میگیره، ولی حالا ممکنه اون نهایت حکم رو نگیره و مثلا بین 3 تا 5 سال بهش بدن. بازم میگم اینا هیچ کدوم هنوز رسمی نشده، دادگاهاشون هنوز در جریان، اصلا به صدور حکم نرسیدن و فقط حدس خودم رو دارم بهتون میگم بر اساس اون ایالت، بر اساس حالا تجربه‌ای که تو پرونده‌های جنایی داشتن و جرم‌هایی که اینا مرتکب شدن. و بچه‌ها قبل از اینکه گاسیپ‌های آخر پرونده رو بکنیم، من نظر شخصیم رو راجع به پرونده بگم و بعدش هم خدافظی کنیم. بیایید چند لحظه راجع به مقتول امروز حرف بزنیم. داستانی که امروز تعریف کردیم فقط یک کیس ساده در یک چنل ترو کرایم نبود. داستان تلخ یک زن 22 ساله بود که تو آسیب پذیرترین دوران زندگیش بیرحمانه ترین خیانت رو از نزدیکترین آدمهای زندگیش دید. متاسفانه توی این دنیا خیلی وقتا مادر و پدر میتونن خطرناکترین و سمی‌ترین آدمهای زندگی باشن. ربکا حقش این نبود که با اون وحشت از دنیا بره و اون نوزاد هم حقش این نبود که حتی فرصت یک نفس کشیدن رو پیدا نکنه. ما این پرونده ها رو بررسی میکنیم تا صدای کسایی باشیم که صداشون برای همیشه توی این دنیا خاموش شده. یاد ربکا و کودکش زنده و گرامی. اگر که هنوز چنل رو سابسکرایب نکردید و پرونده براتون جالب بود، با اضافه شدن به جمعمون خوشحالم کنید. یادتون باشه ویدیو رو لایک کنید، چون واقعا برای تهیه ویدیوها ما عرق میریزیم. و اگر مایل بودید با دوستاتون چنل رو، ویدیوها رو یا حتی توی سوشال میدیا به اشتراک بذارید. و ممنونم که همیشه حامی هستید و حتما نظرتون رو برام بنویسید راجع به این کیس. و گفتم راجع به این کیس
بچه ها هرچی از تاکسیک بودن این خانواده بگم کم گفتم. ما پرونده هایی که آدم ها و افراد خانواده مثلا خیلی داخلش تاکسیک بودن زیاد با هم بررسی کردیم، ولی واقعا فکر میکنم کیس امروز نکست لول بود. فکر میکنم اگر یک جدولی درست کنیم این صدر جدوله. بعد من موهای سرم به خاطر تحقیقات این کیس سفید شد. با بچه‌های تیم چند نفری نشستیم افتادیم روی تمام اطلاعات کیس و فکر کنم نفری بین 3-4 تا 7-8 تا ویدیو و چه میدونم پادکست و لایو و اخبار مختلف و اینا همه رو چک کردیم، دیدیم و خوندیم تا بتونیم خط زمانی کیس رو اوکی کنیم، تا بفهمیم کدوم حرف دروغ بوده کدوم حرف واقعیت داشت. تازه اینو نمیدونید این کیس خیلی حاشیه داشت. یعنی من اگر میخواستم تمام حواشی این کیس رو تعریف کنم فکر کنم یک ویدیوی 4 یا 5 ساعته باید بهتون تحویل میدادم، ولی خب من خیلی از این حواشی رو حذف کردم براتون. واقعا جزو یکی از سخت‌ترین کیس هایی بود که تحقیقات روش انجام دادیم و خب برای فیکس کردن خط زمانیش و اسکریپت نوشتن و ایناش هم خیلی اذیت شدیم. حتی کاور کردنش هم خیلی طول کشیدش. ساعت چنده الان؟ داره دیگه. من صبح نشستم دارم براتون تعریف میکنم. الان 10 دقیقه به 4 بعد از ظهر. کافیه بعد از ظهر اما نخوردم. چقدر کوردنی شخصیت عجیبی داشت. دختر خودش رو به قتل رسون فقط چون ابسست بود با بچه دار شدن و حامله شدن. و خیلی دلم میخواد کوردنی رو ببینم از نزدیک و این سوال رو تو چشاش نگاه کنم، ازش بپرسم که تو واقعا وجدانن پیش خودت فکر میکردی که اگر دختر خودت رو بکشی و بچهش رو بدزدی و گیریمون بچه زنده هم بمونه کسی متوجه نمیشه که اون بچه تو نیست؟ یعنی اصلا کسی متوجه نمیشه که دخترت مثلا مفقود شده؟ تو چه فکری با خودت کردی؟ ولی باز از یه زاویه دیگه نگاه میکنم میبینم در طول کیس بارها و بارها به ما ثابت شد که کوردنی هرگز سرپرست خوبی نبوده و به خاطر اینکه وضع مالی این خانواده یه ذره خراب بود، میدونین اونقدی خراب نبود که اون سر این استیکارتا رو مخ منه اون نتونن اونو بخرن، ولی خب جزو قشر مثلا حالا نرمال جامعه هم حساب نمیشدن. بعد من یه جاهایی خوندم، حالا خیلی وبسایت های معتبری نبودن ولی نوشته بودن که کوردنی هم درگیر اعتیاده. خب حالا ما اگر فرض کنیم اینا درست باشه و کوردنی درگیر مواد مخدر مصرف کردن و اینا هم بوده، برمیگردیم به یک تئوری به شدت دارک و وحشتناک و ترسناک. اونم این که خیلی‌ها تو این پرونده گفتن این آدم اصلا شرایط نگهداری از یک نوزاد رو نداشته. احتمالاً این بچه رو اصلا برای اینکه نگه داره و بچه خودش بشه نمیخواسته. البته بازم میگم این فقط یک تئوری بر اساس مدارک و شواهد نیست، اما گاسیپ ها میگن که با توجه به سابقه خیلی افتضاحی که برادلی داشته، پرونده داشت راجع به سوء استفاده جنسی از کودکان دیگه و خب وضعیتی هم که خود کوردنی داشته، شاید اینا قصد سوء استفاده از این کودک رو داشتن و یا تو بهترین حالت اگر بخوایم خیلی خوشبینانه نگاه کنیم شاید می‌خواستن این بچه رو بفروشن. چیزی هم که این وسط یه سر برای من عجیب بود رفتار کیمبرلی بود. میدونید رفتارش کاملا بی‌منطق بود. معلوم نشد چرا با وجود اینکه ظاهراً خواهرش رو دوست داشته و با خواهرش صمیمی بوده مدام به پلیس هم دروغ میگفت. یعنی واقعا کیمبرلی من انقدر پلیس رو اذیت کرد دستگیرش کردن. بعد اینکه کیمبرلی با نامزد خواهری که بارداره تو رابطه بوده و وای اصلا چی کار میکنید شماها؟ یعنی من تو این کیس هر چقدر میام یه ذره به مغزم استراحت بدم یه اتفاق دیگه میفته. و خب تلخترین معمای این کیس که هنوز حل نشده و شاید جلوتر ما بتونیم یک خبری راجبش داشته باشیم ولی در حال حاضر نمیدونیم، هیچ اثری از اون نوزاد پیدا نشده. اینم بهتون بگم مهمه. استفانی یادتونه اول پرونده گفتم که مادر خونده ربکا و بقیه خواهر و برادرش که اومد سرپرستشون رو قبول کرد و خیلی زن ناز و گوگولی هم هست. استفانی در نهایت حضانت 2 تا بچه‌های دیگه ربکا رو به عهده گرفت. اونا رو هم به فرزند خوندگی گرفت و زن تو چقدر شخصیت بزرگی داری واقعا. فکر کنم الان این بچه‌های ربکا 2-3 ساله باشن و دقیق نمیدونم چون که خب خیلی کوچیکن و اطلاعات دقیقی ازشون درج نشده. حتی کیمبرلی یک دختر کوچیکی داشته، فکر کنم دخترش زیر 1 سال بوده، اون رو هم به سرپرستی قبول کرده چون کیمبرلی هم الان افتاده زندان دیگه و اون بچه مادر نداره. خلاصه اینم از تمام اطلاعات این پرونده. امیدوارم که نحوه کاور کردن منو دوست داشته باشید.
دیگه مغزم فعلا رو نمیتونه جمع جور کنم. خیلی سعی کردم با وجود اینکه اسامی تو این پرونده زیاد بود یه سریا رو اصلا حذف کنم، اونایی که مهم نبودن هی اسم تو اسم براتون نیارم، اسامی که مهم هستن رو هی نسبت‌هاشون رو براتون یادآوری کنم، مثلا بگم مامانش، خواهر ناتنیش، نمیدونم ناپدریش فلان. امیدوارم اسم‌ها گیجتون نکرده باشه، امیدوارم موفق بوده باشم تو تعریفشون. و من دیگه باید برم کافی بخورم، خیلی به کافی نیاز دارم. بازم یادآوری میکنم حتما برام کامنت بذارید، خیلی خوندن نظراتتون رو دوست دارم. مرسی که تا اینجا من همراه بودید. خیلی مراقب خودتون باشید. به زودی تو کیس‌های بعدی میبینمتون.